امروز حرف خیلی واسه گفتن زیاد دارم. حقیقتا میخوام راحت باشم اگه اجازه بدید. دیگه مثل ویدیوهای پرونده‌های جنایی دیگه نمیخوام دغدغه اینو داشته باشم که حرف اضافه نزنم، یه چیزی رو 10 بار تکرار نکنم. خواهش میکنم بذارید راحت باشم. چون دوست دارم صحبت کنم، دوست دارم که چیزایی که تا الان بهتون نگفته بودم درباره خودم رو بهتون بگم. من از اول میخوام شروع کنم، هر چیزی که هست رو بهتون بگم. یه زمان بندی زیر ویدیو میذارم واسه کسایی که دوست دارن فقط اون سوال مد نظرشون رو بیان نگاه بکنن، اون قسمتی که مربوط به سوال خودشونه. مثلا شاید یه نفر بیوگرافی من براش مهم نباشه، بخواد بلافاصله بره و اون قسمتی که مثلا من درباره اینکه چجوری یوتیوبر بشیم و گوش بده. برای همینم هر جاشه که دوست داشتید میتونید رد بکنید، برید جلوتر و سوال مد نظر خودتون رو گوش بدید. ولی خب بخوام از اول شروع بکنم، اسم من کیمیاست، متولد 6 بهمن 1372 ام، متولد اهواز، اصالتا بندرعباسی هستیم. وقتی که پدر مادرم اصالتا بندرعباسی هم، من خودم بندرعباسی میدونم با افتخار. الان هم چیزی حدود 1 ساله که واسه زندگی اومدیم مشهد. حالا چرا اومدیم مشهد؟ به خاطر اینکه خب اهواز این سالهای اخیر خیلی گرم شده بود، واقعا دیگه آب و هواش قابل تحمل نبود. خیلی‌ها وقتی که من بهشون میگم به خاطر آب و هوا اومدیم مشهد، اولین چیزی که میگن که خب حالا چرا مشهد، چرا تهران نه، چرا مثلا شیراز نه. خب به خاطر اینکه من خواهرم اینجا ازدواج کرده، عکس بچه‌ش رو هم دیدید دیگه. ها راستی راجع به اون عکسی که گوشو دادم شدن بچه‌ها میرزا، مشهدی‌ها به داماد میگن آقا میرزا دیگه. ما هم به بچه خواهرمون میگیم بچه آقا میرزا. تو دانشگاه زبان و ادبیات انگلیسی خوندم به خاطر اینکه کلا از اول زبان انگلیسی رو خیلی دوست داشتم. یعنی انقدری که انگلیسی رو من همیشه دوست داشتم، واقعا فارسی رو دوست نداشتم. یادم اولین بار 5 سالم بود یا 6 سالم بود اسممو به انگلیسی نوشتم، یعنی به فینگلیش نوشتم. اصلا نمیدونم چرا، یه استعداد درونی بود، یه چیزی بود توی وجودم، واقعا نمیدونم دلیلش چیه، ولی من از اول کلا انگلیسیم خیلی خوب بود. یکی از چیزایی هم که ازم پرسیده بودید این بود که انگلیسی تو چجوری خوب کردی. نمیدونم از اول کلا خیلی انگلیسیم خوب بود. شاید تاثیر اون سیدی های کارتونی بود که بابام واسم می آورد، بخاطر اینکه من اصلا برنامه‌های کودک تلویزیون رو نگاه نمی‌کردم. بابام واسم سیدی الادین و سیندرلا و اینجور چیزا رو زبون اصلی می آورد، زیرنویس فارسی داشت بعضیاش. بعد من خب خیلی سخت اون موقع بلد نبودم زیرنویس بخونم، خودم حدس می‌زدم که الان مثلا این که داره این جمله انگلیسی رو میگه منظورش فلان چیزه، چون هر کارتون رو چند بار می‌دیدم. نمیدونم دیگه، خلاصه اینجور شد که من انگلیسیم خیلی خوب بود. از اول راهنمایی که دیگه به درسامونم زبان انگلیسی اضافه شد، واقعا من همیشه 20 میگرفتم. بعضی وقتا اصلا نخونده، نه بعضی وقتا نه، من واقعا هیچ وقت برای امتحان زبان نمیخوندم. یعنی یادم انقدری که واسه ریاضی همیشه استرس داشتم، هیچ وقت واسه زبان اینجوری نبودم. بعد جالبه، من فکر می‌کردم که این چیزی نیست، یعنی اینکه من انگلیسی خوبه خیلی چیز معمولیه. ولی بچه‌ها بهم میگفتن خوش با حالت، وای ما آرزومون بود انگلیسیمون خوب باشه. یادم اون موقع‌ها بعضی از بچه‌هامون می‌خواستن مثلا بعدها مهاجرت کنن، که الانم مهاجرت کردن، خیلی‌هاشون رفتن. همیشه بهمون میگفتن که خوش به حالت، مثلا ما داریم خودمون رو میکشیم کلاس زبان میریم که انگلیسیمون خوب شه که بعد مهاجرت راحت باشیم، ولی خب تو خیلی بهتر از مایی. حالا دیگه نمیدونم، نخواستم الان از خودم تعریف کنم، کلا خواستم بگم که کلا آره اینجوری بود. برای همینم من کلا با اینکه رشتم انسانی بود کنکور انسانی ندادم، درجا رفتم کنکور زبان دادم و زبانم قبول شدم و دانشگاه زبان خوندم. زبانم تو دانشگاه خیلی بهتر شد، چون رشتم ادبیات بود. خیلی خیلی زبانم بهتر شد. هنوز که هنوزه، ولی ادعایی ندارم که میتونم مکالمه داشته باشم، چون تا حالا نداشتم. فقط یه بار یه دوستی داشتم که مال ترکیه بود اگه اشتباه نکنم، یادم نمیاد، خیلی سال پیشه. باش انگلیسی صحبت میکردم، یعنی بعضی وقتا تلفن میزد بهم، با هم دیگه انگلیسی صحبت میکردیم. یادم اوایل خیلی تته پته میکردم، ولی بعد دیگه اوکی شدم، واقعا باش راحت. البته اون انگلیسیش خیلی خوب نبود، ولی دیگه راحت میتونستیم با هم دیگه صحبت بکنیم. سال بعدی این بود که چجوری اومدم یوتیوب، اصلا چی شد که یوتیوبر شدم. شغل دیگه ای داشتم، در حال حاضر شغلی دارم به جز یوتیوب یا نه. کلا من هیچ وقت یادم نمیاد سر یه کاری خیلی زیاد مونده باشم. یادم سر هر کاری که میرفتم یکم نازک نارنجی بودم، زود بهم برمیخورد، قهر می‌کردم، میمدم بیرون. یعنی مثلا سواب کنم یه چیزی که بهم میگفت واقعا ناراحت می‌شدم، البته بعضی وقتا واقعا به ناحق بودا. بعد از اونجایی که حقیقتا غرورم خیلی برام مهم بود، بیرو دواستی میزدم بیرون. یعنی مثلا مهم نبود. این طرف حتی یه سری که از سابکاری که داشتم که سرم داد زده بود، بعد من قهر کردم از اونجا اومدم بیرون. بعدش زنگ زد ازم عذرخواهی کرد، حتی واسطه فرستاد، ولی بهش گفتم که الان هنوز 1 ماه نشده داری با من اینجور رفتار میکنی، معلومه بعدها چه بلایی سر من میاری. خلاصه که آره، به خاطر این مغرور بودنم سر کارهای زیادی نتونستم بکنم، همیشه میزدم بیرون. ولی همیشه در دلم احساس میکردم که من تعلق ندارم به این کارا. یعنی احساس میکردم که اینا رو دوست ندارم. مثلا من منشی آموزشگاه زبان بودم یا توی کتابفروشی کار میکردم،
بودن ها، ولی هم درآمد خیلی پایین بود، همین که میگم جای خودم رو اونجا نمیدیدم، احساس میکردم تعلق ندارم به اونجا. خلاصه گذشت و خرداد 2 سال پیش بود. خرداد الان 1403. من تو تاریخ افتضاحم. اینجا نوشتم که کی اولین ویدیومو توی یوتیوب گذاشتم. نوشتم شروع یوتیوب 19 خرداد میشه 9 جون 2022. آره. بعد زدمم شروع درآمد 29 شهریور، یعنی من خرداد شروع کردم 3 ماهه به درآمد رسیدم. البته اون موقع ها اوضاع خیلی خوب بود، اینترنت خیلی خوب بود، وی پی ان ها همشون کار میکردن، وی پی ان های مجانی فوق العاده بود سرعتشون. البته من همین الانش هم از وی پی ان های مجانی استفاده میکنم، اصلا وی پی ان نمیخرم. ولی خب دیگه حالا این قسمت رو بذارید واسه بعدش که میخوام اون سوالتون درباره اینکه چجوری کلا یوتیوبر شدم بهتون بگم. ولی آره کلا اینجوری بود که من توی کتاب فروشی کار میکردم. طبق معمول یه چیزی بهم گفتن، به تریج قبام برخورد، زدم بیرون، در به در دنبال کار میگشتم، توی دیوار میگشتم، توی شیپور، به این بسپار به اون بسپار، آگهیایی که توی خیابون به در دیوار زده بودن زنگ میزدم. همشون یا خیلی حقوقا پایین بود، یعنی وحشتناک به نسبت کاری که میکردی حقوق پایین بود. بعد فکر کنین اهوازم خیلی گرمه، خیلی آدم اذیت میشه. مثلا یه شغلی بود که بعد میرفتی کتاب میفروختی، دیدید بعضیا مثلا میرن توی کافه و توی پمپ بنزینا و اینا کتاب میفروشن. مثلا یکی از دوستای من رفت توی اون شغل و واقعا انقدر که زحمت کشید، الان مثلا خودش مدیر یه قسمتی شده، یعنی خودش دیگه به کسایی که مراجعه میکنن کتاب میده ببرن بفروشن. من سر هر کاری که میخواستم برم واقعا خیلی از آگهی‌های دیوار، بچه‌هایی که دنبال کار هستن یا بودن میدونن، خیلی از آگهی‌های دیوار متاسفانه الکیه. یعنی بجز اون آگهی‌هایی که حالا درآمد خیلی پایینه به نسبت اون کاری که ازت میکشن. مثلا من که خودم تو کتاب فروشی که کار میکردم، من هم مسئول قسمت کودکان و جوان بودم، هم تیم میکشیدم، هم بعضی وقتا صاحبکارم من میگفتش که مثلا مسئول قسمت نوشته افزار نیومده، برو به جاش وایسا. بعد من باید بدو از قسمت نوشته افزار، مثلا مشتری برای قسمت خودم که میومد، برای قسمت کودک نوجوان، بدو مثلا از این سمت میدویدم اون سمت، یعنی باید جفتشو مدیریت میکردم. سخت بود، ولی اوضاع کی سخت‌تر شد اینکه صبح کولر رو خاموش میکرد. خیلی بد بود. تو کتاب فروشی کتاب شرق من کار میکردم، روبروی رشد توی نادری. صاحبکارمون صبح کولر رو خاموش میکرد، گفت هوا خوبه. بعد خودش مثلا تو خرداد اهواز یه کت ضخیم تنش میکرد میومد. حالا نمیدونم سرمایی بود، فکر میکرد هوا برای ما هم خوبه، نمیدونم داستانش چی بود، ولی من واقعا اذیت میشدم. من یادم آب میپاشیدم به صورتم، بعد پنکه دستی گرفته بودم میگرفتم جلوی صورتم فقط یه ذره خنک بشه. واقعا داشتم زجر میکشیدم، هر روز سردرد داشتم. بعد مسیر خونه تا محل کارم هم یه جوری بود که واقعا نمیتونستی اسنپ بگیری. بچه‌ها که عوضم میدونن، ما خونمون سیمتری بود، بعد محل کارم نادلی بود، پیاده بعد میرفتم میمدم و من واقعا داغون میشدم، خیلی هوا گرم بود، واقعا نابود میشدم. به جز این آره دیگه روز آخر یادمه یه کاری کرد، من گریه کردم، خیلی ناراحت شدم، هم ساب کنم دیگه. زدم بیرون تو این آگهی ها بگرد و اینا. بعضی آگهی ها میگفتن رزومه بفرستید توی واتساپ. من تو واتساپ مثلا رزومه میفرستادم، اصلا نمیخوند یارو. یعنی مثلا من یه متن بلند بالای رزومه میفرستادم، توضیح و این چیزا، بعد اولین پیامی که میداد یه عکس قدی بفرستید. خیلی به شعور من واقعا برمیخورد، خیلی بدم میومد. حالا حتی اگر واقعا بعضی جاها میطلبه که فروشنده یا اون کارمندی که قرار اونجا کار بکنه از نظر ظاهری اوکی باشه، به نظر من بهترش اینه که بگن خب حضوری تشریف بیارید. نمیدونم، من نمیخوام بگم کار اونا بده، نمیخوام بگم که نمیدونم، کلا نظری ندارم، ولی خب چند باری هم این کارو کردم، نه که عکس قدی بفرستم، و چند باری بودن کسایی که میگفتن توی واتساپ رزومه بفرستید، بعد طرف مثلا میگفتش که خب حضوری بیاید، بعد حضوری میرفتم میگفتم نه اصلا کاری در کار نیست، و طرف دنبال دوست دختر میگشته. که یه خاطره رو میخوام براتون تعریف کنم واسه کسایی که تا حالا تجربهش رو نداشتن. من جلو از تجربه خودم بهتون میگم که شما تکرارش نکنید اشتباهی که من کردم. میدونم هیچ کسی رو نمیدونه، میدونم اگه مامانم ویدیو رو ببینه بعدا خیلی دعوا میکنه، ولی خیلی سال پیش، سال 96 بود، من در به در دنبال کار میگشتم. یه آقایی بود، اسمشون رو نمیارم، ولی هنوز که هنوز ایشون آگهیاش توی دیوار هست، یعنی آگهیاش هم نردبان شده است بعد از این همه سال، بعد از 6 7 سال همچنان آگهی میذاره، به خاطر اینکه اصلا شغلی در کار نیست. حالا من نمیتونم اسم ایشون رو بگم، ولی شمارش اولش 0912 آخرش هم 23.
بعد ایشون ادعا میکنن که انبار سنگ دارن، که در همین حد بدونید، خودتون حواستون باشه. آره گفتش که انبار سنگ داریم، دنبال منشی واسه شرکتمون هستیم. بعد یه بار بهم گفت که حضوری تشریف بیارید. منم از اونجایی که کلا مامان بابام اینجوری بودن که کیه چی کار است فلانه بهمون، فقط میخواستم این شغل رو بگیرم، چون اون موقع خیلی حقوق خوبی به من پیشنهاد داد دیگه. خلاصه اشتباه کردم، آقای گفتش که خودم میام دنبالت، محل اونجایی که مثلا قرار کار کنیم شرکتمون سر راه، خونه شما خب مرکز شهر سر راه، منم همونجا میام دنبالت. اشتباهی که من کردم سوار ماشین اون آقا شدم، اتفاق خاصی نیفتاد، ولی خب ما یه ساعتی چرخیدیم دورا دور، از دور مثلا به من یه ساختمون نشون گفت اونجا ساره فعلا داریم بازسازیش میکنیم و این حرفا، موافقی بریم یه چیزی با هم دیگه بخوریم. بعد رفتیم و مثلا من همونجا مونده بودم، انقدر ترسیده بودم. هنوزم خیلی با پرونده‌های جنایی آشنا نبودم که بدونم اون لحظه چیکار بکنم، خیلی ترسیدم، خیلی که ترس واقعا تو چهره من دید. گفتش که من که نمیخوام اذیتت بکنم. بعد یهو سر در دلش شروع شد، از دوست دخترش گفت، نشون به اون نشون که دیگه موقعی که می‌خواست منو برسونه خونه، که من حتی بهش گفتم که من همینجا پیاده میشم، می‌خوام من خرید و اینا. بعد گفتش که نه هوا گرمه من میرسونم. موقعی که می‌خواستم پیاده بشم دست منو گرفته بود، من جرئت نمی‌کردم مثلا دستم از تو دستش بیارم بیرون، احساس می‌کردم الان یه چاقو چیزی می‌ذاره زیر گلوی من. فقط عقلم رسید اون لحظه باش همکاری کردم، هیچی نگفتم. بعدش خدافظی کردیم و ها، موقعی هم که می‌خواستم پیاده شم گفتش که من خیلی خوشم اومده، احساس می‌کنم تو با فلانی خیلی فرق داری، یعنی هم دوست دختر قبلیش. منم گفتم آره شما خیلی آقای خوبی هستی، تا مثلا منم از تو خوشم اومده و این حرفا. که به محض اینکه منو پیاده کردم من سکته کردم، یعنی تا در خونه من دویدم، داشتم میمردم. دوست ندارم یه اتفاق برای کسی بیفته، برای همین اگر همچین چیزی ممکنه براتون پیش بیاد خواهش میکنم تنها نرید، حتی اگه جایی میخواد برید برای مصاحبه تنها نرید. یه بارم یه جایی رفتم، خدا شد با مامانم رفتم، آقا بعد 3 ساعت درو باز کرد، مثلا هر چی ما در می‌زدیم درو باز نمی‌کرد، درو باز کرد دیگه. ما رفتیم داخل و یه خانم دیگه هم همزمان با من اومد و ما رزومه پر کردیم. بعد اومد وایساد جفت من، داشت ازم سوال میپرسید، یهو دیدم بعد ها یه حالت اون شرکته یه حالت خونه مانند بود، از اینن که مثلا استایل خونه است، خب شرکت بود. بعد در دو تا اتاق قفل بود. اومد جفت من وایساد داشت با هم صحبت میکرد، مثلا میگفت که آره کار طراحی گرافیک یادم نمیاد چی بود، داشت میگفت که آره اینجوره اونجوره و اینا. بعد کنار من واسه یهو دیدم رو گردنش جای رژ لبه مثلا کبود شده بود. بعد قشنگ فهمیدم اون 2-3 ساعتی که ما در میزدیم این کسی پیشش بوده. بعد من خیلی احساس بدی بهم دست داد، حالا زندگی شخصش به خودش ربط داره، ولی من خیلی حس بدی گرفتم. خلاصه که این افراد مریض خیلی زیادن تو دیوار، حواستون رو جمع کن. حالا چی شد که من اومدم یوتیوب؟ من به خاطر اینکه انگلیسیم خوب بود، از خیلی سال پیشا، از خیلی سال پیشا یادمه بازی‌های کامپیوتری می‌گرفتم سبک ادونچر، یعنی سبک ماجراجویی. اولین بازی که گرفتم یه قسمت از مجموعه نانسی درو بود، خیلی بازی جذابی. اگر مثلا سبک پرنده‌های جنایی دوست دارید میتونید بازی کنید. البته خب دیگه اگه سن سال من باشید زشته واقعا واسهتون این کارا. بازیش ولی خیلی قشنگه، مثل سبک شرلوک هولمز و هرکول پوآرو و اینجور چیزاست. بعد یادم من خیلی حال میکردم، خیلی برام جذاب بود اینکه پرونده‌های قتل رو حل کنم، چون معمولا کلا بیس داستان اینجوری بود که اولش یه قتلی اتفاق میافتاد، بعد شما مثلا تو نقش کارگاه نانسی درو بعد میرفتی این پرونده رو حل میکردی. خیلی جذاب بود، بعد گرافیک خیلی جذابی داشت. بعد دیگه کم کم من خیلی خوشم اومد، بعد میرفتم تو گوگل میزدم ببینم داستانای جنایی واقعی چی ان، حالا که من دارم مثلا یه بازی تخیلی رو بازی میکنم واقعیاش چی ان. بعد یادمه اولین پرونده هایی که میدیدم پرونده های ایرانی بود، هم محمد بیجه و سعید حنایی و اینا. بعد یهو دیدید مثلا نشستی تو حال خودی یه چیزی از 100 سال پیش یاد میاد، یهو رفتم شارق سمیه رو سرچ کردم. شارق سمیه یادم زمان اون موقع که اتفاق افتاده بود من دبستان بودم، خواهرم دبیرستان، اگه اشتباه نکنم، نمیدونم یادم نمیاد چه سالی بود، ولی خواهرم اینا خیلی درباره‌اش صحبت میکردن، همشون تینیجر بودن دیگه، نوجوان بودن، گفتن وای عشق شاهرخ و سمیه به خاطر همدیگه پدر مادرشون رو نمیدونم فلان کردن اینا. خیلی برای من وحشتناک بود، ولی اون موقع یادمه همه ازشون به عنوان رومئو و جولیت یاد میکردن، من ولی میترسیدم. یا حتی یادم سر پرونده شهلا جاهد هم همینطور، خیلی ذهن بچه بودم، ذهنم خیلی درگیرشون شده بود. به مرور
گذشت و اینا من یادم رفته بود، ولی دیگه موقعی که وارد این بازی ها شدم، موقعی که سرچ میکردم دیگه، رفتم دوباره از اول پرونده شهلا جاوید همه اینا رو میرفتم میخوندم. بعد یه سری توی همون سایت هایی که بودم داشتم همینا رو میخوندم، یه پرونده خارجی رو یهو دیدم. و اولین پرونده خارجی که کلا من خوندم درباره پرونده جوزف و الیزابت فریزر، همون آقایی که تو اتریش زندگی میکردن، دخترش رو 25 سال حبس کرده بود. وای ذهن من درگیر اون شد، یعنی تا چند روز همینجوری میرفتم دربارش میخوندم، اصلا داشتم دیوونه میشدم خیلی. یعنی اون موقع ها، مثلا الان که چیزای خیلی وحشتناکتر میشنوم مثلا اون دیگه برام چیزی نیست، ولی اون خیلی وحشتناک. البته هنوزم به نظرم خیلی وحشتناکه، خیلی. مثلا که طرف پدرش بود مثلا این کارا رو میکرد، خیلی بد بود. خلاصه توی گوگل من میخوندم تا همونجور که از این برای گوگل میرفتم اون برای گوگل، یهو رفتم قسمت ویدیوها. بعد یه ویدیو مستند ازش دیدم، یعنی میرفت توی یوتیوب، روش کلیک میکردی میرفت یوتیوب. بعد خلاصه من روش کلیک کردم، رفتم توی یوتیوب و دیدم که یه ویدیویی بود کلا از اون زیرزمینی که الیزابت 25 سال توش حبس شده بود. واقعا یادم اون موقع قلبم تون میزد وقتی میدیدم، تصور میکردم چه اتفاقایی توی این زیر زمین افتاده. ولی از اون طرف بیاین با هم صادق باشیم، درسته در این حال که خیلی ناراحت میشیم، ولی این آدرنالین خون که میره بالا، این حس هیجانی که بهت دست میده، هیجان نه از اینکه خوشحال شدی از اینکه این اتفاق افتاده، نه از اینکه مثلا یه رمز و رازی بوده، یه پرونده حل شده. این حسیه که کلا هممون موقع شنیدن پرونده جنایی تجربهش میکنیم. حسش خیلی برام عجیب بود. خلاصه از توی یوتیوب از این ور برو اون ور رسیدم به کانال ترو کرایم دیلی، کرایم واش دیلی یا ترو کرایم دیلی. پرونده‌های اون کانال رو من شخ زدم، مستندواره دیگه، یعنی قشنگ میرن با خانواده ها صحبت میکنن. تمام ویدیوهاشو من دیدم. اما موقع ها بود که بدترین ویدیویی که دیدم ویدیوی سوزان پاول بود که ویدیوشو تو کانالم دارم. گفتم من توی اون ویدیو که سالای سال من ذهنم درگیر این پرونده. من همینجور توی یک سال، یعنی یک سالی گذشت، من مرتب این کانال رو دنبال میکردم تا یه بار بر حسب اتفاق، همین 2 سال پیش بود، یعنی اون موقع که تو هم کتاب فروشی کار میکردم، خیلی اتفاقی زیر یکی از این ویدیوها کانال سکوت بهم پیشنهاد شد. دیدید ساجست میکنه یوتیوب خودش، کانال آقای علی قهرمانی. رفتم تو کانال آقای علی قهرمانی، نشون به اونشون من 2 روز نخوابیدم. بعد خیلی عشق کردم، گفتم یه فارسی زبون داره درباره پرونده ها صحبت میکنه، چقدرم من کلا آقای علی قهرمانی رو خیلی دوستش دارم، چقدرم مثلا روایتشون قشنگ بود. بعد اون موقع ها آقای قهرمانی اوایل کارشون یه موزیکی میذاشتن، موزیک خیلی خوف آور، خیلی ترسناک بود. بعد من نصف شب با هنسفیری اینا رو میدیدم. بعد اکثر پرونده هاشم پرونده های آسیایی بود که اصلا کلا آقای قهرمانی اولین کسی بودن، جز اولینا بودن که پرونده های آسیایی رو کاور کردن، چون خودشون کره زندگی میکردن. یادم یه پرونده بود تایلندی بود اگه اشتباه نکنم، چند تا دختر بودن، کلا یه دختر رو زدن تیکه تیکه کردن. یا پرونده جونکو فروتا رو اولین بار من از کانال آقای قهرمانی شنیدم. آی چی بود، من 2 روز بیدار بودم، اصلا نمیتونستم بخوابم، داشتم روانی میشدم، خیلی وحشتناک بودم. از کانال آقای قهرمانی رسیدم به اتاق 13. هنوزم که هنوز کانال مورد علاقه‌ام اتاق 13، یعنی بی‌نظیره. من عاشق هانیه‌ام، هانیه رو خیلی دوستش دارم، چه شخصیتشو چه ویدیوهاشو. خلاصه از کانال سکوت رسیدم به اتاق 13. از اتاق 13 رسیدم به مادام مارپل که اونم به نظرم اصلا هم شخصیتش هم ویدیوهاش خداست. واقعا مارپل رو دوستش دارم، خیلی خیلی این با شخصیت بودنشو خیلی دوست دارم، خیلی محترمه. نمیدونم، نمیگم بقیه محترم نیستن، یعنی با وجود اینکه من ارتباط نزدیکی باش ندارم، ولی دورادور واقعا احساس خیلی خوبی بهش دارم. خلاصه موقعی که بیکار شده بودم، سرگرمیم همین بود، میرفتم میشستم اتاق 13 نگاه میکردم، مارپل نگاه میکردم، کانال سکوت، همینجور این کانالا رو دنبال میکردم. از اون برم داشتم دنبال کار میگشتم. یه بار داشتم با یکی از دوستام صحبت میکردم، بهم گفتش که الان نون تو درآمد دلاریه، الان تنها مشاغلی که واقعا میتونه باعث بشه بتونی یک کم تو زندگی جلو بیفتی مشاغلی هستن که درآمدشون دلاریه. بعدم گفت بیا برو بلاگر شو. بهش گفتم چی میگی، من اینستا هم ندارم بعد برم بلاگر بشم؟ مثلا تو عمرم من یادم نمیاد تا حالا اصلا تو گوشی گرفته باشم میگم سلام حالتون چطوره. اصلا خجالت میکشم از این کارا. نمیدونم، نمیگم بده ها، ولی نمیدونم تو شخصیت من نیست، اصلا مدل من نیست. من آدم خیلی خجالتی ام توی این مسائل.
برای همین هی گفت برو بلاگر شو بلاگری. البته خب نه که بلاگری درآمدش به دلار باشه، میگفت خیلی خوبه تبلیغات میگیری و این حرفا. گفتم نه، من کلا آدم چی میگن، آدمیم که زندگی دوست دارم خیلی شخصی باشه. بلاگر که بشی باید همه چیز تو بریزی کف اینستا، من دوست ندارم. بعد یه سری رفتم توی خود یوتیوب سرچ کردم درآمد دلاری چجوریه، چجوری میتونی درآمد دلاری داشته باشی. دیدم ای بابا یکی از راهاش یوتیوبه. مثلا تا اون موقع نمیدونستم از یوتیوب میتونی درآمد داشته باشی. موقعی که فهمیدم دیگه رفتم نشستم یه سری ویدیو دیدم آموزش یوتیوب و چجوری یوتیوبر بشیم، و کانال اسکیل بیت خیلی به من کمک کرد. من مدیونشم، یکی کانال اسکیل بیت، یکی کانال لرنو تایم، ولی بیشتر کانال اسکیل بیت که واقعا بهترینن. حتما اگر میخواید یوتیوبر بشید این کانال ها رو برید دنبال بکنید. خلاصه کانال اسکیل بیت و اینا رو من نگاه میکردم، ولی اصلا از تصور این که من بخوام بیام بشینم جلوی دوربین صحبت بکنم اصلا گفتم محال ممکنه. من خیلی خجالتیم، خیلی هنوزم که هنوز خجالتیم واقعا. حالا دوستان میان تو کامنت هم می‌نویسن تو خجالتی، تو دهن ما رو سرویس کردی. نه کلا مثلا از این جهت که بخوام بیام جلوی دوربین بشینم خیلی چیزا بگم، نه واقعا روشو ندارم. دیگه خلاصه گفتم که چه کنم چیکار کنم. از راهنمایی کانال اسکیل بیت استفاده کردم. یه روز اومدم دفترمو برداشتم، یه دونه سررسید برداشتم، اون پرونده‌ای که دوستشون داشتم شروع کردم نوشتن. خیلی کوتاه هم نوشتم دیگه، یعنی جوری میشد که خروجی کار مثلا اگر من همونو ویدیو میگرفتم میشد مثلا یه ویدیو 8 دقیقه‌ای 10 دقیقه‌ای. اون موقع نمیدونستم همه پرونده‌های با جزئیات رو دوست دارن. می نوشتم من رو واسه خودم، ولی جرأت اجرا رو نداشتم. واقعا مرگم بود بخوام بشینم جلوی دوربین، چون اصلا تجهیزاتی هم نداشتم. من نه میکروفون داشتم نه دوربین داشتم، یه گوشی داشتم فقط. بذارید گوشیمو بهتون نشون بدم. این گوشی بود که اون موقع من داشتم، هواوی وای 5 2019. پشتش که قاب من مشخص نیست. این گوشی خیلی خیلی رد پایینیه. اون موقع که من خریدمش هم همون موقع ارزون ترین گوشی بازار بود. 1,800,000 من خریدمش یا 1,200,000 اصلا یادم نمیاد. ولی یادم ارزون ترین آپشنی بود که توی بازار موجود بود که دوربین داشت، میتونستی حالا 4 تا کار باش انجام بدی. من یوتیوب گردی من با همین، یعنی حتی با لپتاپ و اینا هم نمیرفتم، چون اصلا لپتاپ هم خیلی قدیمیه، خیلی سال زیاد اصلا ازش استفاده نمیکنم. و من همش به این فکر میکردم من با این چجوری بیام یوتیوب. الان همه دوربین حرفه‌ای دارن، همه میکروفون حرفه‌ای دارن، من چجوری با این شروع بکنم؟ ولی خب توی همون کانال اسکیل بیت آقای عبدالعالی مرتب تاکید میکرد که اصلا لازم نیست تجهیزات گرون قیمت بخرید اول کاری، چون ممکن اصلا بیای خوشت نیاد، یا ممکنه بیای خدای نکرده موفق نشی. در نتیجه اگر اول کاری چیز گرون بخری میمونه رو دستت. مثلا میگفت خانواده‌تون رو تحت فشار نذارید، خودتون رو اذیت نکنید. خدا رو شکر به حرفش گوش دادم، نرفتم چیزی بخرم. البته می‌خواستم بخرم پولشو نداشتم. خلاصه یه روز دیگه دلو زدم به دریا. یه دونه رینگ لایت داشتم که بابام برام گرفته بود، یعنی مال کار بابام بود، بابام بهم قرض داد که ازش استفاده کنم. میکروفون نداشتم. اومدم اگه اولین ویدیو کانالمو دیده باشید که الان دیگه نیستش، ویدیو تامس مانتگامری بود که 15 دقیقه‌ای بود. یعنی اومدم تو 15 دقیقه توضیحش دادم که بعدها اومدم دوباره از نو ویدیو کاملش رو پارسال بود فکر کنم گذاشتم. بعد یادم هنسفیری گذاشتم. بعد رو همین رینگ لایتی که الان جلومه، یعنی هنوزم همونو دارم. اومدم اینو گذاشتم و هنسفیری رو گذاشتم. اون موقع با همون دوستم صحبت کردم، گفت که هرچی باد و باد بگیر بره، حالا یا خوب میشه یا بد. روشن کردم همینجور صحبت کردم خیلی سخت. هم تو شور عرق می‌ریختم، مثلا آرایش نکرده بودم، خیلی مثلا قیافه شلخته داغون. بعد مثلا توپق خیلی گفتم خیلی بد بود، خیلی افتضاح بود. نمیخواستم بذارمش. بعد همون دوستم نیلوفر خیلی اصرار کرد، گفت بذار بابا تهش چیه مگه. گذاشتمش. ولی جالبه اولین ویدیویی که من گذاشتم، همین الانش هم بهش فکر میکنم، خوب از آب در اومد. خیلی سریع رفتم توضیح دادم، مثلا زیاد توپق نزدم، خوندم، صحبت نمیکردم. ولی اصلا تصور نمیکردم کسی ببینتش. یعنی اوایلش خب فک و فامیل میمدن میدیدن دیگه، یواش یواش غریبه ها اومدن. بعد جالبه میگفتن کارت خوبه. یادم یه خانمی بود به اسم فرشته که جزو اولین کسایی بود که من نمیشناختم، اومد برای من کامنت گفت که وای چقدر مثلا خوب میگی، چقدر بامزه. یا من فکر کردم شاید مثلا فامیلامو که رفتن تبلیغ کردن بیان برای ویدیو منو ببینن.
اینم یکی از همون از رفتم به یکی از آشنامون گفتم که دوست شماست؟ گفت نه من نمیشناسم. گفتم یعنی غریبه ها از کار من خوششون اومده دیگه. هر روز که اندازه ایشون توی کانال من هستن، از همینجا ازشون تشکر میکنم، جزو اولینا بودن. خیلیاتون اصلا من میشناسمتون، یعنی حتی عکساتون هم که عوض میکنید من میشناسمتون. خانم موژگان که آلمان زندگی میکنه جزو اولین کسایی بود که من رو دنبال میکرد. همیشه هم به انرژی مثبت میداد، هیچ وقت انرژی منفی به من نداد. حتی یادم مثلا من ادیتم خوب نبود، ایشون خیلی قشنگ برام توضیح دادن که آره مثلا بهتره که موقع بروشات اینجوری کنی اونجوری کنی. خیلی واقعا از ایشون ممنونم. دیگه کسایی که یادمه، کامران خیلی کامنت میذاره، خیلی خوبه، خیلی نقل و بررسی میکنه، تجزیه تحلیل میکنه. دیگه یه خانم نگار که مشهد زندگی میکنه. دیگه کیا؟ خیلی حضور ذهن ندارم، ولی آیدا، آره آیدا روسیه زندگی میکنه، فکر کنم دانشجوه. یه خانمی چند بار برام دونیت کرده، اسمشونو خاطرم نیست ولی ایشون نویسندن، شاعرن. آرزو آرزو بیرانوند. آره یادمه که همیشه مثلا فکر می‌کردم گفتم از مثلا فامیلای این فوتبالیست آقای بیرانونده شاید. دیگه یه خانمی نازنین همیشه برام دونیت میکنه. دوست دارم مثلا همه رو بگم ولی واقعا حضور ذهن خیلی ندارم. دیگه کی اسما بیشتر تو ذهنم میمون، قبلا یادم نمیاد، دیگه یادم نیست. آره از همه ممنونم، از همه خالص ممنونم. اماد هست، اماد همیشه چیزای بامزه مینویسه، چیزای طنز مینویسه. سجاد هست، سجاد که فکر کنم با دخترموش ازدواج کرده، 2 قلو داره. من حتی بعضی وقتا آمار بچه‌هایی که برام کامنت میذارن و تو کامنت های بقیه دارم، یعنی مثلا من میرم کامنت های بقیه رو هم میخونم، نه به خاطر اینکه هدف عجیب غریبی پشتش باشه. بعضی وقتا دوست دارم بدونم که بقیه چی دوست دارن، پرونده های درخواستی چی هن. مثلا یادمه یه آقایی بود اسمشون چی بود، پیمان بود اگه اشتباه نکنم، ایشون زیر ویدیوهای همه بچه ها مینوشت تو رو خدا پرونده جان بانتینگ رو کاور کنید، ولی برای من ایشون ننوشته بود. حالا نمیدونم یا دوست نداشته من کاورش کنم یا یادش میرفته، ولی آره برای دوست نفر نوشته بود. بعد من رفتم پرونده جان بانتینگ رو گذاشتم، بعد ایشون خیلی کیف کرد، گفت کاش یه چیز دیگه از خودم می‌خواستم. آره خلاصی که آره من کلا از اون آدماییم که به جزئیات خیلی دقت میکنم، آدما رو یادم میمونه. یه چیزی از خودت یه بار بهم بگی، دفعه بعد ببینمت یادم میمونه. آره خلاصه اینم از این، خیلی پرحرفی نکنم دیگه. اینجور شد که من کم کم ویدیو گذاشتم. ویدیوهای اول الان نیستن، از هیچ کدومشون واقعا راضی نبودم. درسته همونا منو به درآمد رسوندن ولی خب ضعیف بودن، اجرام ضعیف بود، واقعا توپق زدم، منمن میکردم، پرونده ها رو کوتاه بودن، اطلاعات ناقص داشتم. اوایل کار همه همینطورن، فکر نکنید همه از شکم مادر یوتیوبر زاده میشن. اگرم دیدید کسی از اولین ویدیوش فوق حرفه‌ایه، مطمئن باشید که یه پیش زمینه بوده، حالا یا مجریگری داشته یا یه چیزی در رابطه با اون موضوع، نه فقط پرونده‌های جنایی یا کلا همه این موضوعات. همه آزمون و خطاهای خودشون رو داشتن اول کارشون. اینا رو میگم واسه دوستایی که پرسیده بودن چجوری یوتیوبر بشین. خلاصه اینکه آره با کمترین امکانات شروع کنید، اول کار خیلی هزینه نکنید، ناامید نشید، به حرفای بقیه که ناامیدتون میکنن گوش نکنید. خدا رو شکر من همه کسایی که دورم بودن خوب بودن، یعنی از خانواده بگی تا دوست آشنا یک نفر منو ناامید نکرد. خدا رو شکر میکنم از این بابت. چون بعضیا مثلا من تو کامنت های خودم دیدم گفتن که دوست داریم یوتیوبر شیم ولی خانواده‌مون حساسن، یا من دوست صمیمی خودم دوست داره که وارد فضای مجازی بشه، حالا چه اینستا چه یوتیوب، ولی خانواده‌اش سختگیرن متاسفانه. به قول خودش هم میگه نمیخوام جنگ را بندازم، بخوام انقلاب بکنم. منم نمیتونم، در حدی نیستم بخوام دخالت کنم تو زندگیش، بخوام تحریکش بکنم بره با خانواده‌اش درگیر بشه. به هر حال سبک زندگی هر کس با اون یکی متفاوته، ولی اگر امکانش رو دارید حتما بیاید. به جز قسمت درآمدزایی کلا یوتیوب خیلی بهتون کمک میکنه. وقتی که شما تولید محتوا انجام بدید، فن بیانتون به مرور قوی تر میشه، خیلی چیزا یاد میگیرید. من ادیت یاد گرفتم، البته من هنوز که هنوزه
با این شات ادیت میکنم که اصلا حرفه‌ای نیست، همه با پریمیر ادیت میکنن، ولی این شات من خیلی باش راحتم، با همون این شات ولی خوب ادیت میکنم، یعنی ادیتم قابل قبوله. یکی از دوستان گفته بود که چرا انقدر دیر به دیر میای. دلیل اینکه من دیر به دیر میام میتونه خیلی چیزا باشه. یکیش این که خب من از موقعی که اومدم مشهد، ما یه قسمتی زندگی میکنیم که یکم اینترنت ضعیفه، برای همین من واقعا خیلی اذیت میشم هر بار موقع آپلود، موقع تحقیق کردن، یکم حقیقتا همینا باعث شد که من سرد بشم. از طرفی متاسفانه دیگه دوران 30 سالگی به اون ور یه سری اتفاقات با خودش به همراه داره، یه سری بحرانا داره که من احساس میکنم دچار بحران میان سالی شدم. نمیدونم، یکم احساس افسردگی، یکم احساس این که خب که چی، مثلا من زندم که چی، من میخوام چیکار کنم، از این حسا که سراغ هر کسی میاد. من همیشه نه ها، همیشه نه، چند وقت یه بار سراغم میاد، یکم سرد شدم، نه فقط نسبت به یوتیوب، یعنی مثلا یه جوری هم که الان که اوکی ام، ولی مثلا یه جور شده بودم که بیرون رفتن، نمیدونم نوشتن سناریوی ویدیو گرفتن، انجام دادن حتی کار شخصی رو اصلا بی دلیل میدم، مثلا گفتم که چی بشه، مثلا ما این کارا رو میکنیم که چی بشه، تهش خب میمیریم، بشه درد میخوره. خیلی ذهن مریضیه این، اصلا درست نیست. خدا رو شکر الان دیگه اونجوری فکر نمیکنم، ولی آره یکی از یعنی چند تا از دلایلش این چیزا بود. یه چیز دیگه همین که خدا رو شکر البته من خوشحالم کانالای پرونده جنایی خیلی زیاد شدن، یعنی از زمانی که من اومدم تا به این ور، خب خیلی یا بعد از من اومدن از من جلو زدن و من واقعا واسهشون خوشحالم. ولی یه چیزی که هست، مثلا به فرض مثال من یه پرونده رو انتخاب میکنم، میخوام برم دربارش تحقیق کنم، حتی بوده رفتم متنش رو نوشتم، بعد مثلا 2 روز بعد دیدم یه نفر همونو گذاشته. خب دوست ندارم مثلا یا چیزی که یک نفر دیگه گذاشته رو بذارم، چون مثلا خیلی‌ها نمیدونن، میان میگن که آره تو کپی کردی، نمیدونم چی. به من که تا حالا کسی چیزی نگفته. چرا مثلا واسه پرونده جودی اریس یا پیتر کرتن و اینا خیلی‌ها بهم گفتن آره تو، خیلی‌ها نه، 2 نفر کلا گفتن که آره مثلا فلانی گوشه بوده و اینا. من نگاه میکنم، اگر از پرونده‌ای که مد نظر منه یه ورژن خیلی خیلی خوب و کامل موجود بود، من نمیرم سراغ اون ویدیو، ولی اگر که مثلا یه ورژن ناقص باشه، کوتاه باشه، من میگم که خب چرا که نه، اگر یه ورژن 10 دقیقه‌ای ازش هست، من بیام یه 1 ساعته پروپیمون رو دقیق درست بکنم. مثلا پرنده جودی اریس تو خیلی کانالا هست، ولی در حد مثلا 20 دقیقه‌ای بود، بعد خیلی چیزا گفته نشده بود، من همشون رو رفتم گوش دادم، برای همین با خودم گفتم که خب چه بهتر من بیام کاملش رو بذارم. یا پرنده پیتر کرتن هم همینطور. حالا من نمیدونستم مثلا 10 روز قبل از من ریتای عزیز مثلا گذاشته بود توی کانالش که من بعدها دیدمش، که اونم خیلی ویدیو خوبی بود، نمیدونستم، ندیده بودم. تنها ویدیویی که دیده بودم یه ویدیو خیلی کوتاه توی کانال اتاق 13 بود که 3 سال پیش که تازه اومده بودن باشه، که واقعا کوتاه بود، دوست داشتم خیلی کامل ترش بکنم. ولی معمولا پرونده‌ای که تکراری باشه رو عمدی نمیذارم. برای همین داشتم اینو میگفتم، بارها بوده یه چیزی انتخاب کردم اومدم بذارم، تکراری در اومده، در نتیجه مثلا من متن رو نوشتم 1 هفته عقب میفتم. خب خیلی سخته دیگه این همه نوشتی، چون من هنوزم سنتی کار میکنم. خیلی از بچه‌ها شاید از هوش مصنوعی واسه ترجمه استفاده بکنن، من نه، من همچنان خیلی سنتی میرم خودم خط به خط ترجمه میکنم، بعد توی سررسید مینویسم. حالا خیلی ها ممکنه تایپ بکنم، من نه، من همچنان با خودکار و با سررسید کار میکنم که برام یکم به نسبت بقیه میتونم بگم من کندم. نیروی کمکی هم ندارم، من تامنیلم خودم میزنم، نوشتن با خودمه، ترجمه با خودمه، اجرا با خودمه، ادیت که از همه اینا مهمتره باز با خودمه. که اتفاقا یکی از کامنت ها درباره همین بود که اگر دست تنهایی چرا نیروی کمکی نمیگیری، به خاطر اینکه دوست ندارم، راحت نیستم، خیلی اعتماد ندارم به اینکه سلیقه من بتونه پیاده بشه. یعنی مثلا من تامنیلام یه سبک خاصی داره، خیلی ساده است، من از تامنیل شلوغ و نمیدونم پر فونت و این چیزا واقعا خوشم نمیاد. ولی ممکنه کسی که تامنیل زن باشه، هر چقدر من بهش بگم اینجور کن اونجور کن، به سلیقه خودش یه کارایی انجام بده. خب وقتی میتونم خودم بزنم چرا بسپارم به یکی دیگه؟ یا حتی ادیت، بارها بوده ویدیوهای بچه‌ها رو که داشتم نگاه میکردم، بچه‌هایی که میدونم ادیتور دارن، نمیگم ادیتشون بد بوده، اما توپق به وجود اومده. بعد کلا کسایی که ادیتور دارن
یا خودشون هستن پیش ادیتورشون، یعنی میدونن که ادیتور قراره چی کار بکنه، یا اینکه خب ادیتور ادیت میکنه و تحویل میده. یعنی خب اون بنده خدا هم شاید اصلا ویدیو رو خودش نتونسته باشه درست چک کرده باشه، برای همین یه اشکالاتی ممکنه از سمت ادیتور به وجود بیاد. بعد آره دیگه، برای همینم یکم کند شدم، سعی میکنم که این کندی رو رفع کنم، یکم بهتر بشه وضعیت، سعی خودم رو میکنم. ولی میگم تنهایی خیلی راحت ترم. یا مثلا من یه ویدیویی که میگیرم ممکنه یه تیکش رو 5 بار بگم، بعد ادیتور دقیقا نمیدونه. مثلا من اگر که اون 5 بار 5 تاش هم جمله ها رو درست گفته باشم، اما اونی که از همه بهتره رو بخوام انتخاب کنم، خب من اگر خودم ادیت کنم میدونم کدوم مناسب تره. ادیتور به سلیقه خودش میذاره، ممکنه که اون چیزی نباشه که من میخوام. بعد کلا من یه آدمیه اصلا دوست دارم همه کارامو تنهایی انجام بدم. دوست دارم که تنها مثلا برم خرید، دوست دارم که مثلا خیلی زیادی فاز مستقل بودن دارم. برام یکم کلا واسم سخته که بخوام با کسی همکاری داشته باشم. سوال بعدی درباره این بود که چرا اینستاگرام ندارم. این سوال خیلی تکرار شده بود. بخوام خیلی خلاصه بگم، من تا الان خیلی خلاصه صحبت نکردم، خیلی صحبت کردم. چرا اینستاگرام ندارم؟ داشتم قبلا، یعنی چند باری، مثلا 1-2 باری نصب کردم، بعد دیلیت اکانت کردم، که اتفاقا بار دومشم اوایل کارم بود که به اصرار بقیه زدم. میگفتن که خیلی کمک میکنه، کسی که اینستا داره سریعتر رشد میکنه. ولی حقیقتا خیلی ربطی نداره به نظرم. کسی که توی اینستا ترجیح میده همون ویدیوها و ریلزهای کوتاه اینستا رو ببینه، تا کسی که توی یوتیوب ویدیوهای بلندتر رو ترجیح میده. ولی خب هستن کسایی که از اینستا مخاطباشون رو بردن تو یوتیوب، ولی خب اونا خیلی قدیمی بودن، بعد کلهم کانالشون کانال بزرگی بوده. مثلا آریا کیوکسل یکی از یوتیوبرهای خیلی بزرگی الان که از اینستا شروع کرد. اصلا آریا از فیسبوک شروع کرد. من یادمه از زمانی که آریا خیلی کوچیک بود، اون موقع فکر کنم مالزی زندگی میکردن، تازه اومده بودن ایران اگه اشتباه نکنم. من مامانشو خیلی دوست دارم. مامانش اون موقع یادم شعر مینوشت، شعراشو توی فیسبوک میذاشت. من خیلی واقعا همیشه شعراشو میرفتم میخوندم. یادم آریا از فیسبوک شروع کرد، بعد اومد اینستا، تو اینستا ترکوند، کلی مخاطب پیدا کرد. بعد مخاطباش به عشق خود آریا اومدن توی یوتیوب. یعنی تو اگر بخوای از اینستا شروع کنی، بعد یه کاری کنی نه به خاطر محتوا، به عشق خودت بیان توی یوتیوب. و منم خب آدمی هم که گفتم زندگی خیلی شخصیه اصلا. یعنی من حتی یه چیزی بخرم هم دوست ندارم عکسشو بذارم، چه برسه به اینکه بخوام مثلا خیلی تو اینستا بخوام از زندگیم بگم، روزمرگی و ولاگ و اینجور چیزا اصلا دوست ندارم. برای همین یه کسی مثل من از نظر کاری توی اینستا موفق نمیشه، چون زندگیش خیلی شخصیه. اینستا رو من نصب کردم که مخاطب پیدا بکنم، که نشد و دیگه من دیلیت اکانتش کردم. چرا اینستا ندارم؟ یکی این که خب اینستا داشتن اولا خیلی وقتتون میگیره. دیگه میدونید خودتون، کسایی که دارن میدونن، تو اکسپلور بری دیگه نمیتونی بیای بیرون. انقدر همه چیز خوش رنگه، انقدر همه چیز قشنگه، از این ور میری اون ور، از این پیج میری تو اون پیج. یه چیز دیگه اش این که از جایی که من کلا آدم خیلی اقتصادیم، یعنی حساب 1000 تومن زندگی من دارم، به نظرم اینستا خیلی هزینه بره، همه اینترنت تو میبره. یعنی ایما شارژ کن برو تو اینستا، یعنی در عرض چند روز تموم میشه. به نظرم یکی دیگه از دلایلش هم اینه. یکی دیگهش این که اینستا چیز خاصی واسه من نداره، یعنی اتفاقی برای من اونجا نمیفته، یعنی قشنگی به زندگیم اضافه نمیکنه، تازه بدتر. من دارم دیگه همه چیو میگم دیگه. بعضی وقتا که اینستای مامانم، مثلا دارم با گوشی مامانم تو اینستا میچرخم، چون یه کاری ممکنه داشته باشم، مثلا یه چیزی دیدم باید برم تو اینستا مثلا نگاش بکنم، مجبورم از گوشی مامانم استفاده کنم. تو همون 10 دقیقه‌ای که دستمه نمیدونم چه کرمیا میری یه سری آدما رو چک میکنی. فقط هم منظورم جنس مخالف نیست، چون جنس مخالف که هست، ولی یکی از مثلا میری دوستای قدیمیت یا یه سری پیجای معروف کرمیه یا کرمیه واقعا، میری چک میکنی، بعد یه چیزی میبینی وسط ناراحت میشی. یا یه مورد دیگه این که همه چی توی اینستا خوشگله میتونه خیلی واقعا به نظر من آزاردهنده باشه. چون دیدم و از نزدیک دیدم، مثلا یه نفر رو من میشناسم تو واقعیت 10 دقیقه نمیتونه بچهش رو تحمل کنه، اصلا حوصله‌شو نداره. مثلا بچهش آخر هفته فقط پیششه، نه همیشه همینجور نیست. تو اینستاش میری
مثلا میگی این عاشق ترین مادر روی زمینه، یعنی هیچی نمیخونه. یا زوجایی رو من میشناسم از آشناهای خودم، دوستای خودم، فامیلای خودم که یک ثانیه نمیتونن هم دیگر تحمل کنن، کارد و پنیرن. بعد مثلا پسره حتی یه شاخه گل برای دختره نمیخره، دختره رفته قسطی خودش یه گوشی مدل بالا خریده، استوری کرده مرسی عشقم، که به بقیه بگه مثلا اینو شوهرم داده. این به نظرم قشنگ نیست، سالم نیست. من اصلا اه، به من ربطی نداره کسی میخواد چجوری زندگی کنه، ولی میگم برای من چیزی اونجا نیست. یه صرفا یه سری آلبومه، میری عکساتو میذاری. مثلا من هر موقع میبینم حتی تو واتساپ بعضی از فامیلای خودمون که دم و دقیقه از همه چیشون میذارم، مثلا عکس قهوهشو میذاره، صبحانهشو میذاره، همه چیزی که تو ذهنم میاد اینه که خب که چی، خب که چی، چرا من باید عکس نوشابه تو رو ببینم، عکس قهوه تو ببینم؟ و مثلا حالا از اون ور نگاه کنیم، ما که صبح بیدار میشیم چای شیرین میخوریم با مثلا پنیر، بعد میبینیم همه اوتمیل میخورن، همه مثلا وافل میخورن. خب این نمیخونه دیگه، یکم عجیبه. منم با وجود اینکه عاقلم رو میدونم خیلی چیزا فیک توی اینستا، ولی خود منم دست خودم نیست. یه وقتایی میرم میبینم ای بابا چرا انقدر همه خوشگلن، چرا انقدر همه پول دارن، چرا من انقدر پولدار نیستم، چرا من انقدر خوشگل نیستم، چرا من انقدر موفق نیستم، چرا همه دوست پسر دارن، چرا همه شوهر دارن، چرا من ندارم. خلاصه چیز جذابی واقعا اون تو نیست واسه من. تا قبل از اینکه ویدیوی امروز رو بگیرم دلایلم واسه اینستا نداشتن همینا بود، ولی یه دلیل دیگه تازگی به دلایلم اضافه شد. خب من بعضی وقتا آنلاین خرید میکنم، ولی همیشه از سایت. چرا از سایت؟ بخاطر اینکه سایت ها نماد اعتماد دارن، نماد الکتریکی دارن. داریم سایت هایی که نماد ندارن، ولی مثلا به فرض دیجیکالا با وجود اینکه خیلی وقتا سرت کلا میذاره، ولی حداقل آقا جان اون چیزی که خریدی رو میتونی مرجوع کنی. خیلی مثلا حالا همه چیزو که نمیتونی مرجوع کنی، ولی به هر حال آقا یه چیزی بگیری معمولا میتونی مرجوعش بکنی و خیلی هرس نمیخوری بابتش. یا از سایت ها که من خرید میکنم، مثلا بوده قاب گوشی خریدم، حتی لباس خریدم، همیشه هم راضی بودم، یعنی هیچ وقت کلا سرم نرفته. میگم چون سایته، نماد داره، دستت به جای بند هست. حتی من استفاده هم کردم از همین نماده. یادم یه بار از دیجیکالا ما لباسشویی خریدیم، فرستاد شکسته بود، هر چی من زنگ میزدم منو از این ور به اون ور پاس میدادن. بعد رفتم رو نماد اون الکتریکیش رو شکایت ثبت کردم، 2 روز بعد زنگ زدم اومدن لباسشویی رو بردن. یا حتی خیلی سال پیشا بود، سایت خانومی من یه سفارشی دادم، اصلا من خواستم کرم بخرم واسه مامانم، من به قصد خریدن اون کرما رفتم خرید کردم از سایت خانومی. سایت خانومی رفته بگم آن چیزاش خوبن، مثلا نمیگم چیزاش بدن، ولی اتفاقی که افتاد، آره من رفتم کرما رو گرفتم، بعد دیدم آقا دارم پول پست میدم دیگه، یه چند تا چیز دیگه هم اضافه کردم. موقعی که بسته رسید دست من همه چی توش بود الا کرما. بعد زنگ زدم گفتن که ببخشید ناموجود شده. گفتم خب شما هم مثل دیجیکالا وقتی چیزی ناموجود میشه بزنید ناموجود که کسی که میخواد خرید بکنه دیگه به سواد خریدش اضافه نکنه. گفتن یه شماره کارت بدید، اون موقع مثلا میشد 200 تومن، میزنیم به حسابتون. بعد شماره کارت رو من دادم، نزدن. زنگ زدم دوباره گفتن که به کیف پول اعتباریتون تو خود سایت خانومی به اونجا واریز میکنیم. یه روز گذشت، 2 روز گذشت، چند روز گذشت، نزدیک 10 روز. من 10 بار زنگ زدم، خیلی خیلی زورم میومد. اون موقع میگم واسه زمانی بود که خیلی سال پیش، اون موقعی که واقعا خیلی سخت بود همه چیز واسم، یعنی مثلا از نظر مالی من خیلی توی جایگاه پایینی بودم، یعنی 200 تومن واقعا واسه من خیلی پولی بود. دیگه هی من زنگ زدم دیدم اینا توجهی نمیکنن. بعد قربونش برم نینی سایت جواب همه سوالات توش هست، یعنی انسایکلوپدیا ویکیپدیا و جلوش واقعا چی میگن جلوش لونگ بندازه. رفتم سرچ کردم، نوشتم که شکایت از سایت خانومی، بعد یه مینی سایت هم گوشم تاش. هر بار میخواد یه چیزی پیدا بکنید، مثلا میخواد بزنید چه میدونم قیمت فلان چیز، یه مینی سایت بندازین تنگش میرید تو مینی سایت، خیلی خوبه، یعنی همه ماشاءالله تو هر چیزی یه نظری دارن، خیلی جالبه. بعد رفتم دیدم که آره مثلا خیلی پیش اومده از سایت های مختلف. بعد یکی نوشته بود راهنمایی کرده بود برید تو نماد الکتریکیشون شکایت کنید. خلاصه منم رفتم این کارو کردم، به 2 روز نکشیده پول منو دادن. واقعا خیلی زشته ها که توجه نمیکنن به مشتری وقتی که شکایت میکنی یهو میبیننت، که این خیلی بده. باعث شد اون اولین و آخرین خرید من از خانومی باشه.
خلاصه دیگه آره من همیشه از سایت خرید میکردم، راحت بودم. یه بار مامانم طبق معمول، مثل چیزی که 2 دقیقه پیش داشتم گفتم، تو اکسپلور میری از توش نمیای بیرون، داشت تو اکسپلور همینجوری میچرخید، یهو صدام کرد، گفت وای این پیج رو نگاه کن مال قشمم است. بعد کلا ما بندر مثلا رفته بودیم، من قشم خرید کرده بودم، کلا میدونستم جنسایی که توی قشم هست جنسای خوبیه. لباسای خیلی قشنگی توی اون پیجه بود، به من نشون داد و گفتش که بیا بگیر اگه دوست داری. نگاه کردم قیمتا خیلی پایین نبود ولی قشنگ بودن لباسا. من یه دونه تونیک بود، حالت تونیک بود، خب شومیز مانند بود، این چیزی که الان اینجا عکسش رو می‌بینید. من اینو رفتم رنگ سبزش رو دایرکت دادم، به ثانیه نکشید جواب دایرکت منو داد. گفتم من اصلا اینو میخوام. اون لحظه به خودم گفتم خوشگله، بذار 4 رنگش رو مثلا بگیرم. و این لحظه گفتم نه، بذار اصلا ببینم جنسش خوبه یا اصلا. من انقدر که اینستا واسم یه جای خیلی ترسناکی، گفتم مثلا بذار ببینم میفرسته واسم. برای همین یه دونه گرفتم. بعد دیدم ای شلوار کنفی چقدر خوشگله با اینا، این شلواری که الان اینجا دارید میبینید دیگه. گفتم آره یه دونه تونیک همین مدلی سبز واسه من بفرستید، یه دونه هم شلوار کنفی رنگ کرم. گفت باشه و سفارشتون ثبت شد، پرداخت کنید دیگه. من پرداخت کردم با هزینه پست. گفت که طول میکشه چون باید از درگاهان بره قشم، از قشم بره بندر، بعد از بندر براتون بفرستم نشم. گفتم اشکال نداره. ولی چیزی که به من وعده داده بودن 10 الی 15 روز کاری بود اگه اشتباه نکنم، نمیدونم. ولی 37 روز طول کشید تا برسه دستم. وقتی رسید دستم، این رسید، این یعنی به جای اون سبز اینو داده بودن که اصلا خب اون نیست، اصلا آستینای این کاملا فرق میکنه، رنگش که اصلا ذره شباهت نداره. میگم خدایا حداقل سبز چمنی میفرستادی، چه میدونم سبز فسفوری، حداقل سبز، یه سبزی باشه این وسط. جنسش هم بد نیست مثلا واقعا اونقدری بد نیست، ولی خب این رسید دست من بعد 37 روز. به جای شلوار کنفی هم یه شلوار ابروبادی رسید دست من، که اینم واقعا جنسش بد نیستا. ولی خب سایز بابامه فکر کنم، بعد برم هم تنگش کنم هم کوتاش کنم. واسه کار ندارم. من پیام دادم، گفتن که اولا که پیام که دادم خیلی دیر جواب دادن، یعنی مثلا لحظه‌ای که میخوان سفارش رو ثبت کنن انگار میپرن سریع روی گوشی، مثل قرقی جوابتو میدن. بعد از چند روز نوشت که مبارکتون باشه عزیزم. پیاماشو اینجا میذارم ببینید فقط. من داشتم با گوشی مامانم باشیم چت میکردم. مبارکتون باشه و گفتم مبارک چی، اشتباه فرستادیم. بعد گفتش که وای احتمالاً از جانب همکاران خطایی پیش اومده تو رنگ و یک خطای کوچیک توی رنگ. گفتم رنگ چیه؟ مدل فرق داره، رنگ فرق داره، جنس فرق داره. بعد حالا خود شومیزه چی، شلوار اصلا مدلش فرق داره. شلوار ابروبادی 438 تومن نیست، شلوار ابروبادی خیلی ارزان‌تره. من چند وقت پیش تو آفه سایتی بود شلوار ابروبادی خریدم، فکر کنم 100 تومن اینجوری، حالا نهایتا 200 250 باشه، 438 تومن نیست. گفتش که من معذرت میخوام، یه چند باری معذرت خواهی. گفتم خب آدرس بده ترجمه میکنم. گفتم معنی نداره پست خرابه. مثلا این جمله پست خرابه خیلی جالبه. پست خرابه انگار مثلا کولرشون خراب شده، مثلا کولر پست خرابه، مثلا پست تعطیل. خیلی مسخره بود حرفش. گفتم خب الان چیکار کنم؟ اینا رو دست من بوده. گفت که شما کارت بدید خسارت تقدیمتون میشه. من خیلی ناراحت شدم ولی گفتم حالا دیگه پیش میاد، گناه دارن، حالا چیکار نداره. بعد من با این دوتا رو با پول پستشون 896 پام آب خورد. خلاصه من شماره کارت دادم، دیدم از این ور به اون ور منو پاس میدن، از دایرکت اینستا میگفت برو تلگرام پیام بده. تلگرام پیام میدادم، میگفت که با خودشون صحبت بکنید. از این ور به اون ور پاس کردید دیگه. خیلی ناراحت شدم. یه روز گوشی مامانم رو برداشتم رفتم تو اینستا که دوباره برم بهشون قسمت دایرکتشون بهشون پیام بدم، دیدم که پیج نیست. بعد از جایی که کلا من اصلا اینستا نمیدونم سیستمش چجوریه، فکر کردم بلاک کرده. بعد رفتم با پیج خواهر زدم، همون بنیتا، مامانم یه پیج دیگه هم داره مثلا عکسای اونو توش میذاره، با پیج اون رفتم چک کردم دیدم که اصلا این پیج نیست. بعد متوجه شدم که دی اکتیو کردن کلا. بعد من اسمشون رو که سرچ کردم، اسم کانالشون ونوس قشم بود. ونوس قشم من سرچ کردم دیدم که اصلا اون پیج نیومد، یه پیج دیگه اومد که نوشته بود ونوس قشم کلاهبردار. خلاصه یه پیج ساخته بودن یه سری اشخاص مثل من که سرشون کلا رفته بود، اومدن گفته بودن که آره از اینا خرید نکنید و اینا جنس دیگه میفرستن. و بعد
اونجا بود من مثلا با خودم گفتم که ای بابا پس اینجوری بوده قضیه. ولی کجا من خیلی ناراحت شدم از اینکه کامنت ها رو خوندم. یارو نوشته بود مثلا من برای مغازم 5 میلیون خرید کردم، یه مش پلاستیک واسه من فرستاد، یعنی جنس پلاستیکی منظورش بود. یکی دیگه نوشته بود من با بدبختی مثلا پول جمع کردم. وای وای، خیلی ناراحت شدم، خیلی ناراحت شدم. مثلا من با خودم گفتم که خب درسته من 896 تومن دادم، دو تا چیز دیگه میخواستم، ولی این دو تا چیزی هم که فرستادم بد نیست. حالا میشه یه جوری باش کنار اومد، حالا اون یکی رو میتونی رنگش کنی، اون یکی رو کوتاش کنی. خب خیلی من ناراحت نشدم. بعد خب من نمیگم پول دارم، ولی 896 تومن به نسبت 5 میلیون اون بنده خدا خب زیاد مبلغی نیست. من واقعا ناراحت شدم. گفتم نگاه تو مملکتی که اینقدر زندگی سخته از نظر مالی، اینقدر همه تو مضیقن، تحت فشارن، چرا واقعا باید از این کلاه سر مردم برم؟ خلاصه یکی دیگه از دلایلی که من از اینستا بدم میاد اینه که واقعا کلاهبرداری انجام میشه. هم ظاهرا توی اینستا خیلی زیادن این پیجایی که اینطورین، یعنی یه چیزی دیگه برات میفرستن، هم توی تلگرام. بعد حالا این باز خوبه، این پیجی که الان من دربارش صحبت کردم و اینم بگم اسمشون رو من میذارم، اینا همه متعلق به یه نفره. بعد ظاهرا الان رفتن از ایشون شکایت کردن، مثل که حالا دنبالشن که پیداش بکنن، چون حالا معنی چی؟ اون کسی که 5 میلیون ضرر کرده خب بعد یه جوری ضررش جبران میشه دیگه. این پیجا که براتون میذارم دیگه خودتون برید دیگه، من حرفی نمیزنم، من خیلی مانور نمیدم دیگه. خودتون دیدید چی من خواستم، چی واسه من فرستادن. حواستون باشه به نظر من خرید نکنید. همشون هم یه شماره روی بیوشونه که مال تلگرامه که یکیه. بعد آها اینو بگم، تو کامنت ها من متوجه شدم که اون عکس و فیلم های خوشگلی که توی پیجشونه، تازه پیجشون هم بالا بودا، یعنی مثلا فکر کنم 500 کا اینجوری ها، بعد بازدید بالا، میگفتن عکس و ویدیوها رو از پیجای دیگه دزدیدن. یعنی مثلا اون شلوار کنفی، اون تونیک و اینا مال پیجای دیگه ای بوده، فکر کنم ولگا گالری اسمشه، نمیدونم. بعد داره یه چند تا پیج دیگه هم معرفی کرده بودن، هم پوش قشم و همین که من گفتم ونوس قشم و آوین قشم. اصلا بسته که رسید دست من روش اون فروشگاهی که زده بود آوین قشم. ظاهرا اینا همشون اینجوری هم دیگه. آها بعد یه نفر نوشته بود برید تو کانال تلگرامی 40 دزد، اونجا گزارششون رو بدید. بعد من وارد کانال تلگرامی 40 دزد شدم، خیلی کانالش باحاله، براتون میزنم برید تو کانالش. برای شماهایی که ممکنه مثلا بخواید از اینستا خرید بکنید، تمام این پیجای کلاهبردار رو گذاشتن، چه اونایی که پولتون رو کلا میخورن، چه اونایی که یه چیزی میخری یه چیز دیگه واسه میفرستن، همه رو گذاشتن. یعنی برای آگاهی خودتون خیلی خوبه. من کانالشون رو میذارم که برید ببینید. خب اینم از دلیل اینستا نداشتنم. تا اینجای سالا نه همه رو حفظی بود، یعنی یادم مونده بود این سالا رو. بعد الان یهو یادم افتاد که یه نفر پرسیده بود شغل دیگه ای داری؟ نه شغل دیگه ای ندارم، تنها شغل من همین یوتیوبه. پرسیده بود درآمد داری؟ بله درآمد دارم. اگر هم دوست دارید بدونید درآمدش خوبه بده، درآمد من چقدره، خب این چیزا که نمیشه گفت، ولی اگر که تلاش کنی ویدیوی زیاد بذاری، بازدید زیاد بگیری، درآمدش میتونه خوب باشه، چون دلاریه دیگه. موقعی که تبدیل میشه به ریال معمولا درآمد خوبیه. البته اصلا به هر فکری که بهتون رویا فروشی میکنن گوش ندید. ماهی $100,000، ماهی $1,000، من تا حالا ماهی $1,000 درآمد نداشتم. اصلا به این حرفا گوش ندید، تلاشتون رو بکنید. اگر که ویدیو زیاد بذارید، بازدید خوب بگیرید، قطعا درآمدش میارزه به حقوق اداره کار یا خیلی از چیزهای دیگه. خیلی خوبیش اینه که اعصاب خوردیش کمه. یعنی شما من خودم از مشاغلی که باید با ارباب رجوع سر کرده بزنی خیلی بدم میاد، چون بعضیا واقعا اصلا انگار متوجهت نمیشن. چون من مثلا پسرم خودم تو بانک کار میکنه، تصور همه از کار توی بانک یه کار خیلی خفن و با کلاسه. میگه واقعا روانی شدم. یعنی مثلا میگه یه چیزی رو برای مشتری 100 بار توضیح میدم تهش متوجه نمیشه، بعد مثلا به من میگه که درست توضیح بده مثلا، یا بی احترامی میکنن. تو همه مشاغل البته هست، ولی یوتیوب خوبیش اینه که ارباب رجوع شما مخاطباتونن و خب مخاطب بد ممکنه داشته باشی، ضد حال ممکنه بزنن، توهین بکنن، فوشت بدن. من فوش زیاد خوردم، توهین زیاد بهم شده، خیلی چیزا، خیلی اتفاقا مثلا تو کامنت ها افتاده، مثلا داستان شده، شاید دیده باشید خودتون. ولی ایه جای اوایلش خیلی ممکنه ناراحت بشی، ولی ایه جای به بعد دیگه کلا میزنی خیالی. به قولی
با خودت میگی من این همه مخاطب خوب دارم، این همه آدم مثبت هست که به من انرژی مثبت میده، برای چی هستم من به انرژی منفی توجه کنم؟ حالا من همینجوری من موقعی که میخوام کامنت ها رو جواب بدم، بعضیا برعکسن، یعنی کامنت های مثبت رو اصلا جواب نمیدن، ولی کامنت منفی، چون از نظر روانشناسی میگن حرف منفی، کامنت منفی انگار قدرتش بیشتره، فقط میرن منفی ها رو جواب میدن. یعنی مثلا یه کامنت منفی میبینه بهش توهین شده، میره فقط به اون میتوپه. هزار تا کامنت مثبت و اون ابراز علاقه های قشنگی که از سمت مخاطباش هست رو جواب نمیده، میره اون منفی رو میبینه. من برعکسم، من وقتی دارم کامنت ها رو میخونم، اول میرم و خوبا رو جواب میدم، بعدها بعدایی که توش توهین باشه رو اصلا جواب نمیدم، بلاک میکنم. اگرم کسی دچار سوء تفاهم شده باشه، سعی میکنم رفع کنم. اگر کسی سوالی داشته باشه، حتی اگر لحنش یکم تند باشه ولی محترمانه باشه، جواب میدم. ولی کسی بخواد با حالت طلبکار، با حالت اینکه اطلاعات تو ببر بالا، من واقعا این جمله بدم میاد که یکی میاد میگه فلان چیز نیست، یکم مطالعه کن، یکم اطلاعاتتو ببر بالا. خب همونطور که من درباره هزار تا چیز مطالعه کردم و اطلاعات دارم، قطعا شما هم درباره اونا اطلاعات نداری. من هیچ وقت خودم اجازه نمیدم بیام به شما بگم که اطلاعاتتو ببر بالا. برای همینم اصلا جواب آدم طلبکار رو نمیدم. بارها بوده من خیلی مخاطب دارم، هیچ وقت از من نیومدن تعریف کنن، اما من خیلی دوستشون دارم، چون همیشه میان نقد میکنن، انتقاد میکنن. مثلا حتی بوده غلط املایی من داشتم، اومدن گفتن که اینجوری نوشته نمیشه، اینجوری، دستشون هم در نکنه، کلی چیز یاد گرفتم. من اصلا هیچ گاردی نسبت به انتقاد ندارم، ولی تا زمانی که محترمانه و مؤدبانه باشه. خب بذارید من از بالا تا پایین چک کنم. مجردی یا متأهل؟ مجردم، هم مجردم هم سینگلم. حالا درباره اونم توضیح میدم، بخاطر اینکه درباره وضعیت تأهل من خیلی سوال کرده بودن. درباره اونم حالا مفصل میگم. منابع معمولا چه؟ منابع معمولا چیه؟ حالا من چجوری یه پرونده رو انتخاب میکنم؟ من ذهنم خیلی کنجکاوه، یهو مثلا نشستم میرم گوشیمو برمیدارم سرچ میکنم بدترین قاتلای روسیه، ترسناکترین قاتلای ژاپن، نمیدونم عجیبترین پرونده های دنیا. بعد همینجور تو گوگل میچرخم یه سری چیز پیدا میکنم که جالبن، مینویسمشون. بعد میرم باز توی ویکی‌پدیا نگاه میکنم، توی مردرپدیا نگاه میکنم، توی ویکی فندم نگاه میکنم. خوب سایت ها رو که رفتم شخ زدم، اطلاعات خوب و فکت توری گرفتم. اطلاعات فکت توری اطلاعاتی هن که هیچ نظر شخصی توش نیست دیگه. ویکی‌پدیا نظر شخصی نیست دیگه، میاد همه چی به صورت خیلی علمی بهت میگه. بعد میرم یه چند تا میرم تو یوتیوب سرچش میکنم. اول میرم تو یوتیوب فارسی سرچش میکنم ببینم کسی کاور کرده، اگه نکرده بود میرم واسه مرحله بعدی، میرم ویدیوهای خارجی دربارش میبینم. کلی کانال خارجی هم دارم. اینجور نیست که مثلا وایسم ببینم کی چی میذاره برم همونو بذارم. مثلا خیلی از بچه ها من خودم دیدم، چون من کانال های همه رو دنبال میکنم، دیدم که برای راحتی کار خودشون مثلا به فرض النور رو دنبال میکنن، النور هر چی بذاره میرن همونو ترجمه میکنن میذارن. به نظرم جالب نمیشه، برای همینه بعضی کانالا ویدیوهاشون تکراری در میاد، چون مثلا پنجشنبه شب النور یه ویدیو میذاره، همه میان اونو اجرا میکنن، بعد میبینی توی یه هفته 3 تا کانال ویدیو تکراری میذارن. برای همین من اصلا اینجوری کار نمیکنم. ولی به فرض اگه النور ویدیویی درباره اون پرونده مد نظر من داشته باشه، نگاه میکنم جهت اطلاعات تکمیلی. بعد اینکه آره، من توی یوتیوب هم میرم ویدیو دربارش نگاه میکنم، بعد پادکست گوش میدم، تهش از جنبندی همه اینا. ولی منبع اصلیم ویکی‌پدیاست. ویکی‌پدیا ممکنه یه سری چیزا شاید درست نباشه، چون خیلی‌ها میتونن دست ببرن اطلاعات رو، ولی به نظر من علمی تره، قابل اعتماد تره. بعد نظر شخصی توش نیست، خیلی خوبه. در موقع اومدی تهران میتینگ بذار، ما هوادارا ببینیم. من هوادار دارم. لایو بذارید، لایو سخته. همین الان مثلا وسط هم صحبت ها من چیز خوردم، انرژیزا خوردم، زشته دیگه، مثلا دارم لایو میذارم، زشته، لایو جالب نیست. گفته که آیا قصد مهاجرت داری؟ قصد مهاجرت هممون داریم، هممون قصد مهاجرت داریم. کی که قصد مهاجرت نداشته باشه؟ هممون هم از مهاجرت 2 تا دلیل بیشتر نداریم، یکیش حجابه، یکیش پوله. هممون قصد مهاجرت داریم. زمرد
سمرون خیلی خوبه، همیشه برام کامنت میذاره، از قدیمی است. خواهر برادر داری؟ من یه خواهر بزرگتر دارم، مامان بچه آمیرزا. یه برادر بزرگترم دارم. من بچه آخری. چه برنامه‌ای برای آیندهم دارم؟ فعلا تو زمان حال دارم زندگی میکنم، برنامه خیلی خاصی واسه آینده ندارم. ازدواج کردی؟ اگه آره، بچه داری؟ آیا از ازدواج خود پشیمان نیستی؟ من پشیمون نیستم چون تا حالا ازدواج نکردم. بعضی روزا توی سری پرونده ها ناراحتی؟ آره، دروغ چرا. بعضی وقتا توی بعضی پرونده ها مثلا از قبلش حالم خوب نبوده ولی اه، ویدیو رو اومدم گرفتم، یا بعضی وقتا سر خود همون پرونده حالم بد بوده. یادم پرونده مارک وندونگن اگه یادتون باشه، پرونده اسید پاشی بود، گذاشتم من زار زدم، اینقدر گریه کردم، الان پروندهشو ویدیوشو پاک کردم بخاطر اینکه به نظرم خیلی حرفه‌ای بود، اصلا بغض تو صدام بود، خیلی بد. ولی خدا رو شکر هانیه هفته پیش بود، 2 هفته پیش بود، اومد گذاشت دوباره این ویدیو رو، خیلی خیلی خوب بود، کاملتر از مال من بود. حتما برید ببینیدش، خیلی خوب بود. قد چنده؟ نمیدونم، قدم کوتاه، بلند نیست. شاید 160 باشم، 100 شاید 158، ولی فکر نمی کنم زیر 158 باشم. ولی قدم خیلی بلند نیست. غذا چی دوست داری؟ هر چیزی که سرخ کردنی نباشه. من سرخ کردنی خیلی بدم میاد. اصلا فوبیای روغن دارم. اصلا من روغن به دستم بچسبه حالم بد میشه. چجوری یوتیوبر بشیم تو زمینه آموزشی؟ کانال اسکیل ویدیو حتما ببین. چند ساعت از وقت تو خوندن و تمرین و ضبط میگیره؟ من اگر که بیفتم رو دور کار، یعنی بخوام حتما ویدیو بگیرم، میتونم شنبه بشینم متن رو بنویسم. این متن خیلی وقت منو میگیره، خیلی دستم درد میگیره، بعضی وقتا واقعا شستم مثلا دیگه تکون نمیخوره، خیلی اذیت میشم. من اگه متن آماده داشته باشم، ضبط و ادیت و زدن تامنیل و آپلود شاید 2 روز از من وقت بگیره. بعضی وقتا بوده یه ویدیویی رو من اومدم گرفتم، مثلا من جمعه ویدیو رو گرفتم، یک شنبه گذاشتمش، یعنی اصلا برام چیزی نداره. اون متنه، نوشتن متنه خیلی اذیتم میکنه. سبک موزیک مورد علاقه من فقط موزیکای قدیمی گوش میدم، شماعی زاده، هایده، مستی، ابی. جدیدا هم گوش میدم ها، ولی قدیمی. کلا من آدم خیلی قدیمی ام، طرز فکرم خیلی قدیمیه. فیلم های قدیمی دوست دارم، مثلا من عمرم فرنز ندیدم، انقدر که اه، آقا ماشاءالله رو دوست دارم. علیه علی سلام بابا کیه؟ علیه چرا اینجوری میگی؟ علی یه بالا با هاشم اگزوزو دوست دارم، واقعا علاقه به سریال های خارجی ندارم. این طرف بپر این طرف بپر این طرف بپر اون طرف بپر، آشپزی خیاطی گلدوزی نمیدونم چی خاک نرسنی قالی بافی بچه داری همه چی بلد. بعد خانم طاهره خلج، ایشون فکر کنم خانم طاهره خلج جزو قدیمی هست. ایشون یه بار گفتن که یه پسر دارن، یه نفر رو اسم ببر که بیشتر از همه دوستش داری. مامانم با بچه آمیرزا. بررسی این همه پرونده محسن پرسیده، بررسی این همه پرونده خشن با جزئیات و عکس‌های سند تو رویت با توجه به اینکه خانومی تأثیری میذاره یا نه؟ چرا؟ خیلی خیلی. یکی دیگه از دلایلی که کم پار شدم همینه. یه پرونده چند روز دیگه قرار واسهتون بذارم، حالا شاید هفته دیگه، از اونجایی که هنوز نگرفتمش، بعد از این ویدیو میخوام اونو بگیرم. یه پرونده روسیه که واقعا حال منو بد کرد، هنوز نگرفتمش، یعنی متنشو داشتم مینوشتم حالم داشت بد میشد، ولی به جز اون خیلی دیگه از پرونده ها بوده که حالمو بد کرده. قطعا تاثیر میذاره، مگه میشه تاثیر نذاره؟ برای همین به نظرم بهتره اگه مثلا کسایی که دارن این ویدیو رو میبینن از همکارای خودمه، وقتی که یه ویدیو رو گرفتید تموم شد و اینا، یه چند روزی رو وقت بذارید یه چیزی شاد نگاه کنید، یه سریال شاد نگاه کنید، یا برید محتوای طنز تو یوتیوب نگاه کنید که بشوره ببره. اصلا نذارید همیشه زندگیتون فقط گوش دادن به پرونده‌های جنایی بشه. تایم ویدیوها رو بیشتر کن دیگه، چقدر بیشتر از این؟ تایم ویدیوها واقعا بستگی به موضوعش داره. یه ویدیو میبینی تو 20 دقیقه میتونی تمومش کنی، یه ویدیویی هم میبینی 2 ساعت زمان واسش کمه. الان یه ویدیویی خیلی وقت میخوام دربارش ویدیو بذارم، اما عزا گرفتم چون خیلی طولانیه. یعنی من هر چیزی، هر پادکستی، هر ویدیویی که ازش پیدا کردم 1 ساعت و 50 دقیقه بوده یا 2 ساعت. نمیتونم، نمیکشم واقعا، مثلا خیلی سخت تنهایی بخوام تایم خیلی بالا کار کنم، ولی خب سعی خودم میکنم
سخت‌ترین پرونده مثلا فرد و روزوست که 1 ساعت و 46 دقیقه ازم وقت گرفت، یا بعد از اونم فتوشیما تسونادا، اینا خیلی منو اذیت کرد. واقعا تنهایی برام خیلی سخته. برای همین ترجیح اینه که پرونده‌های یه ذره کوتاه‌تر رو کار کنم، ولی خب دیگه بتونم همیشه ویدیو بذارم. آدرس بده، با خانواده میخوایم مزاحم شیم برای امر خیر. احسان سلیمانی. نمیدونم، بذار ببینم میپسندم. آره خوبی، ولی به چشم برادری. نمیخوای تو شاخه‌های دیگه ویدیو بسازی؟ یه مدت تو فکر افتاده بودم چیزای شخصی بذارم، شخصی نه درباره خودم، مثلا یه کانال بزنم صحبت کنم فقط درباره تجربه هام، درباره چیزایی که میتونه به بقیه کمک کنه، ولی چون میبایست یه چیزایی قاطیش کنم، یعنی از زندگی شخصیم بگم، نه بیخیالش شدم. مثلا دوست داشتم درباره اینکه چجوری بتونی مستقل بشی و درباره اینکه چجوری مثلا بتونی به عنوان یه دختر مواظب خودت باشی، چجوری مثلا برای خودت امنیت رو مثلا ایجاد بکنی. درباره اینا دوست داشتم یه کانال بسازم، ولی بعدش بیخیال شدم، چون واقعا من آدمیم که دوست ندارم کسی خیلی قضاوتم کنه. قطعا وقتی یه کانالی داشته باشی که حرفا شخصی باشه قضاوت میشی، من دوست ندارم. خواننده مورد علاقه‌ام خواننده قدیمی حسن شماعی زاده. طرز فکر در مورد اینکه شوهر از زنش کوچیک‌تر باشه چیه؟ کلا من انقدر بدم میاد مرد کوچیک‌تر باشه. یعنی من حتی اگر طرف یک روز هم، یعنی متولد 7 بهمن 1372 هم باشه، بدم میاد. یعنی نهایت سن باید به نظرم 5 بهمن 1372 باشه. یادم خیلی وقت پیش یه نفر بهم پیشنهاد دوستی داد، من اصلا نپرسیدم تو کی هستی چی هستی، مثلا هیچی نپرسیدم. گفتم چند سالته؟ گفت من فروردین 73 ام. گفتم خدافظ. گفت چرا؟ گفتم تو از من کوچیک‌تری. گفت من چرا کوچیک‌ترم؟ گفتم دو ماه از من کوچیک‌تری. بعد گفت که مثلا تو اون 2 ماهی که تو به دنیا آمده بودی، مثلا تو 2 ماهت بوده من هنوز به دنیا آمده، داشتی چی کار میکردی؟ چه دستاوردی داشتی تو اون 2 ماه؟ خیلی بدم میاد، فوبیا دارم. حتی من همیشه میگفتم خب همسن خودم هم اوکیه، در حد اینکه چند ماه از من بزرگتر باشه، ولی نمیدونم چرا همسن و سالای خودم هم خیلی برام جالب نیستن. البته واقعا بزرگی به سن نیست، واقعا من تجربهش کردم. یعنی من دیدم آقایی که 35 سالشه 40 سالشه ولی مثل بچه ها رفتار میکنه. از اون بعد دیدم کسی که از من 4-5 سالم کوچیک‌تره ولی خیلی مردونه رفتار میکنه. ولی ترجیح من اینه که مرد بزرگتر باشه، چون ظاهرا، میگم این حرف من نیست، یه جا خوندم ظاهرا اینکه خانم بزرگتر باشه بعدا مشکل ساز میشه. از این بعد که خب ممکنه خانم به خاطر زایمان، به خاطر حالا سختی های زندگی زودتر مثلا از چهره بیفته، آقا ممکنه دلش زده بشه. نمیدونم چیزایی که خوندم. یه چیز دیگه هم میگفتن که خب آقایون یکم دیرتر به بلوغ فکری میرسن. نمیدونم واقعا اینم درسته یا نه، ولی ترجیحاً به نظرم بهتره که آقا بزرگتر باشه، چون کلا من خودم از اوناییم که دوست دارم مرد مثلا قد بلند باشه، درشت باشه، سنش بیشتر باشه، حس اون حامی رو بهت بده. اینکه مرد ازم کوچیک‌تر باشه حقیقتا احساس میکنم مثلا داداش کوچیکمه. نمیدونم، من نمیتونم. برای این سوالت به نظرم بهتره با آدمی که تخصصش رو داره صحبت کنی. من فقط نظر شخصیمو دادم. نویسنده های مورد علاقت خیلی سال کتاب نخوندم، واقعا خجالت میکشم از خودم. زمان دانشگاه خیلی کتاب میخوندم، کتابای انگلیسی، چون رشتم ادبیات بود. یه کتابی داشتیم کلا تمام ادبیات جهان و آمریکا و معاصر و اینا همه رو ما دست گریخته داشتیم توی درسام. برای همین حداقل میتونم بگم خلاصه ای از هر اثر معروف رو من خوندم، ولی خیلی از خودم بدم میاد از اینکه خیلی کتاب نخوندم توی زندگی. برای همین درباره اینکه نویسنده های مورد علاقم کیان واقعا نمیدونم چی بگم. فیلم های مورد علاقت خیلی وقت فیلم نگاه نکردم، سریال نگاه میکنم. همین سریالی که گفتم، آقا ماشاءالله و نوروز رنگی و چه میدونم 3 در 4 و اینجور سریالا رو خیلی دوست دارم. منو میبره به قدیم، چون از زندگی الان خیلی خوشم نمیاد، از هوش مصنوعی خوشم نمیاد، کلا از پیشرفت علم و تکنولوژی خوشم نمیاد. دوست دارم برگردم به قدیم. به یوتیوب به چشم درآمد نگاه میکنی یا تفریح؟ جفتش. وقتی که یه پرونده رو وسطون میذارم حس خیلی خوبی دارم از اینکه یه خبر مهم، یه اتفاق مهم رو من
به کامل ترین شکل ممکن اومدم برای همه تعریفش کردم. احساس میکنم یه جماعتی جلوی من نشستن، من یه داستان واسهشون تعریف کردم. خیلی حسش قشنگه. چون چند بار توی کامنت ها خیلی خوشحال شدم. چند نفر نوشته بودن که ما از پرونده‌هات استفاده کردیم واسه رزوممون، مثلا حالا رشتهشون مرتبط بوده. یه نفر برای فرد روزوست نوشت، گفت که انقدر ویدیو خوب و کامل بود من برای رزومم استفاده کردم. خیلی احساس خوبی بهم دست داد. احساس کردم مثلا کمک کردم به یه نفر. وقتی بچه بودی چه رویایی داشتی؟ بهش رسیدی؟ بهش نرسیدم، ولی بچه که بودم چون میگم کارتون خیلی نگاه میکردم، معمولا همیشه من اون ور سیر میکردم. خیلی خارجی فکر میکردم. آرزوم این بود که برم آمریکا زندگی کنم، چون عموم آمریکا زندگی میکنه. معمولا زیاد درباره آمریکا عکس میدیدم، میشنیدم، عموم صحبت میکرد. بعد همیشه حسرت زندگیشون رو میخوردم. هنوزم میخورم و هنوزم دوست دارم برم آمریکا. البته الان تو این سن خیلی ترسوام دیگه، یکم سخته. اون موقع بچه بودم، آرزوم این بود که برم دبیرستان‌های آمریکایی درس بخونم. همون چیزایی که تو فیلم‌ها ما میبینیم. تو دبیرستان یه نفر رو میبینی، عاشقش میشی، با همون میمونی سالیان سال، بعد با همون ازدواج میکنی، بچه دار میشی. یا یه چیز دیگه اینکه موقعی که سینیاشون رو برمیدارن میرن مثلا غذا بگیرن، بعد اینکه مجبور نیستن مقنعه سرشون کنن، چون من از مقنعه بیزار بودم همیشه. یا مانتو. یعنی این چیزای خیلی مسخره واسه من خیلی آرزو بود. بهش نرسیدم. دیگه هم نمیشه دیگه. تو این سن که نمیتونم برم دبیرستان، برم سینی غذامو بردارم غذا بگیرم. نمیشه دیگه. نمیشه. تموم شد. مستقل یا خونه پدری، نه، با خانواده زندگی میکنم. دردناکترین پرونده‌ای که خوندی تمام پرونده‌هایی که درباره بچه هست. ولی یه بار داشتم یه پادکستی گوش میدادم و خانم راوی گریه کرد. من حالم خیلی بد شد. درباره فکر کنم آرتر هالکرا بود اسمش. آرتر هالکرا. ویدیوش خیلی وایرال شده. یه پسر بچه‌ای بوده که با پدر معتادش و دوست دختر پدرش زندگی میکرده که انقدر ولش خیلی خیلی بد بود. و من وقتی که اون خانم پادکستر زد زیر گریه حالم خیلی بد شد. همش چهره اون بچه جلو نظرم بود. هنوزم که الانم دارم فکر می‌کنم قیافش من جلو نظرم. آره، تمام پرونده‌ای که در مورد بچه هست. آره، تمام رو عمرت میتونی درگیر این موضوع باشی. آره، یعنی حتی اگه من ویدیو تو یوتیوبم نذارم همیشه پرونده جنایی هست. یعنی من خیلی ها مثلا میرن تو یوتیوب میشینن فیلم میبینن، جوکر میبینن، نمیدونم این ور به اون ور، اون ور به این. من ته تهش علاقه من به پرونده جنایی، رمز و رازهای پرونده جنایی رو خیلی دوست دارم. پلنگ کی بودی تو؟ من نیده بودم اینو. پلنگی پوشیدم. فکر میکنه به خاطر اون پلنگی پوشیدم. چرا دیر بدی ویدیو میدی؟ آیا آزار میخوای بدی؟ نه به خدا. چه آزاری؟ قد و وزنت. قدمو که گفتم، وزنم فکر کنم 60. آره، میگم 61 اینجوری ها. نگرفتم. خیلی وقتا نگرفتم. نه قدم و نه وزنم. و چرا اینستا فعالیت نمیکنی؟ گفتم دیگه. اگه میشه بگو چرا اینستا نداری؟ گفتم. اینستاگرام چرا نداری؟ گفتم. چه منطقه‌ای از خوزستان زندگی میکنی؟ الان که نه، موقع اهواز بودم سیمتری زندگی میکردیم، الانم که مشهدم. چند تا زبان بلدی؟ نه، چند تا زبان بلدم. به قول مهران مدیری عاشق شدی؟ چه سالی واقعا. عاشق شدم. اگر منظورت اینه که یه نفر رو مثلا خیلی دوست داشته باشم به خاطرش خودمو به در و دیوار بزنم، نمیدونم، شاید شده باشم. من 2 بار کلا تو زندگیم 2 نفر رو دوست داشتم که هر 2 بارش هم گند زدم با انتخابم. یه بار توی 22 سالگی بود، یه بارم همین 4 ماه پیش بود که فهمیدم واقعا من به درد این چیزا نمیخورم. اصلا لفظش رو نمیتونم استفاده کنم، ولی من مال این حرفا نیستم. آره، به نظر حوالی 25 تا 27 ساله باشی. خیلی لطف داری به من دارم وارد 31 میشم تقریبا. به نظرم یه بار گفتید هلند هستید. نه، هلند نیستم. ناخودآگاه عکس رو دیدم گفتم شبیه خانمای باردار شدین. البته جسارت بنده رو باشید نمیدونم. البته واسه ویدیوی رکس آلن کربز بود، یکی در میون بهم گفتن مادر شدن مبارک. چاق شده بودم، خیلی میخوردم تو اون تایم. افسردگی خیلی شدیدی داشتم، خیلی میخوردم که خدا رو شکر تونستم اوکیش کنم دوباره یکم لاغرتر بشم. نه، خدا رو شکر همچین خبری نیست. چند تا دوست پسر داری؟ چه سالیه؟ چند تا؟
تو این دور زمانه یه دونش هم نمیتونی داشته باشی. واقعا میگم البته اگر فقط بخوای مثلا خوشی کنی خب میتونی داشته باشی، ولی واقعا دیگه به نظر من دیدید میگن هر کی هر چی داره از قدیم داره، از گوشی آیفونش بگیر تا ماشینش تا خونش. رابطه هم همینجوریه، هر کی دوست پسر و شوهر خوب داره به نظر من از قدیم داره دیگه، واسه ساختن خیلی سخته. صبحانم یکی از کسایی که خیلی برام کامنت میذاره، از همینجا بهش سلام میکنم. یه چیز دیگه این که بعضی وقت تو کامنت ها میگن که خب اینستا تو بده، من میگم اینستا ندارم، میگن که خب حتما اینستا شخصیه، مثلا یه پیج شخصی داری نمیخوای بدی. نه واقعا من حتی اکانت فیکم ندارم. میگم حتی میخواستم برای اولین و آخرین بار از اینستا خرید کنم، لباس بخرم با اکانت مامانم. نه اصلا من حتی اپش رو هم رو گوشیم ندارم. نمیدونم چرا اینجوری، اما من حتی اپ اینستا میبینمش جایی رشه به تنم میفته. خیلی فوبیای بدی نسبت بهش دارم. اصلا اینطوری نیست که پیج داشته باشم و نخوام بدم. به نفع خودمه اگر من اینستا بسازم، فعالیت بکنم، خب قطعا بیشتر شناخته میشم. شاید بتونم مثلا تو اینستا هم به یه جایی برسم، مثلا بتونم حالا چه میدونم پیجو بیارم بالا، تبلیغ بگیرم یا چی. ولی نه، حقیقتا همچین چیزی نیست. بای دیفالت شروع کنم. همه چیز راجع به خود بگو. چه جالب، من بای دیفالت اتفاقا شروع کردم از دوران شاد کودکی تا زمان حال. دوران شاد کودکی، دوران کودکی واسه هممون شاده، چون خیلی تو باغ نیستیم، نمیدونیم زندگی چی به چیه. تمام زحمتمون با پدر و مادر خرجمون رو میدن، شکممون رو سیر میکنن، همه چی دست بقیه است. بزرگ که میشی کم کم میفهمی چی به چیه. ممکنه یه چیزایی ببینی، یه چیزایی بفهمی که خیلی ناراحت بشی. ولی من از بچگیم چیز خیلی زیادی که بگم وای چه اتفاقی قشنگ افتاد، نه خیلی یادم نیست. یادمه ما کلا از اینایی نبودیم که زیاد تو کوچه بریم. زیاد چرا من زیاد تو کوچه میرفتم، ولی از این کلا آدم بگم خیلی اجتماعی، هر دقیقه این ور اون ور با این برو با اون بیا نبودیم. من چیزی که یادم همش درس میخوندم. حالا من از شخصیت‌ها بودم که دوست داشتم همیشه باعث افتخار خانواده باشم. هیچ وقت دلم نمیخواست کار بد انجام بدم، باعث سرفکندگی بشم. برای همین بچگیم، دوران مدرسه‌ام، کلا زندگیم خیلی خسته کننده بود. هنوزم هست. ولی آره خیلی کودکی عجیب غریبی نداشتم که بخوام چیز خاصی بگم. بیشتر سوالا رو جواب دادم. دیگه رسیدیم به سوال آخری که گفته بودید مجردی یا متعهدی. خب اولا که مجردم، دوما که حتی پرسیده بود چند تا دوست پسر داری. دوست پسرم ندارم. حالا ممکنه کسی حرف منو باور نکنه، چون واقعا دور و بریا باور نمیکنن. نمیدونم قیافه من یه جوریه که به نظر میرسه انگار 100 تا دوست پسر دارم، ولی نه واقعا اینجوری نیست. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که وقتی سنت دیگه میرسه به بالای 30 سال یکم سخت پسند میشی. یعنی یکم انتخابایی که داری ممکنه محدود بشه. وقتی که میری سر قرار، مثلا یه قرار جدید، دیگه از 30 سالگی به بعد اینجوری خیلی دقت میکنی به جزئیات. منظورم ظاهر و پول و پله و این چیزا نیست. جزئیات از دید من به جز حالا ظاهر هم که تا حدودی مهمه، ولی من مثلا رو رفتار و اخلاق آدما خیلی دقت میکنم. یه جوری شده مردم خیلی خستن، مخصوصا آقایون، چون واقعا زندگی خیلی سخت شده به خاطر وضعیت اقتصادی و همه چیز دست به دست هم داده. دیگه کسی زیاد حوصله بودن توی رابطه رو نداره. من خودم هم همینطوریم. یعنی یه جایی احساس کنم دیگه نمیکشم، یه جایی احساس کنم که طرف حرف منو نمیفهمه، واقعا دلیلی واسه ادامه دادن نمیبینم. چند بار سعی کردم، امتحانش کردم، ولی به جایی نرسیدم. نمیخوام بگم من خیلی خوبم، ولی متاسفانه آدم جالبی به پستم نخوردن. حتی بعض وقتا بوده آدم خوب به پستم خورده، صادقانه بخوام بگم مثلا از ظاهرش خوشم نیومده. مثلا من حقیقتا از پسری که عملی باشه خوشم نمیاد. مثلا دماغ عملی که ریزه و مثلا کوچولوه، یا پسرایی که زاویه میزنن، یا مثلا یه چیز دیگه که یه چیز کاملا شخصیه ولی سلیقه من نیست. دندون لمینت و کامپوزیت مثلا من دوست ندارم. واقعا وقتی که یه پسری ببینم دندون لمینت کرده، مثلا اینا که خیلی سفید و تابلوان، احساس دخترونه بودن بهم دست میده. کلا من ترجیح میدم مرد
دماغ گنده باشه، خشن باشه، خیلی کلا مردونه باشه. برای همین میگم خیلی آپشنا هم بودن که خوب بودن ولی مثلا ظاهر اینجوری بوده. درسته از ظاهر نباید قضاوت کنیم ولی خب سلیقه‌ام نبوده. اما یه مسئله خیلی مهمتر اینه که خیلی وقت کلا دیگه آدمی ندیدم که خود من براش مهم باشم. بیشتر میدونی بعضیا میخوان حال خودشونو باهات خوب کنن. یعنی طرف مثلا یه شکست عشقی بدی خورده، میاد با تو توی رابطه حال خودشو خوب کنه و بره. چه میدونم طرف طلاق گرفته، طرف مثلا یه داستانی تو زندگیش داره، تو کنارشی، بیشتر به چشم تراپیستش بهت نگاه میکنه. چون من واقعا داشتم و خیلی سال پیش یادمه با یه نفر دوست بودم که میومد به من زنگ میزد سلام چطوری خوبی، مامانم با عروسمون دعواش شده. یه بار من میتونم گوش بدم، 2 بار گوش بدم. من آدمی هم اتفاقا خیلی هم وقت میذارم برای دوستان، برای کسی که توی زندگیمه خیلی وقت میذارم. من از اوناییم که به راحتی میشینم چند ساعت به حرفای طرف گوش میدم، حمایتش میکنم، همیشه کنارشم. ولی از یه جای به بعد دیگه دیدم هیچ حرفی از من این وسط زده نمیشه. همش ما داریم درباره مشکلات ایشون، مشکلات مادر ایشون، مشکلات عموی ایشون، داشتیم فقط درباره مشکلات اون صحبت میکنیم. برای همین واقعا من دیگه نمیتونستم ادامه بدم. چند باری هم اشاره کردم، یعنی نه که نگم، ولی من شده بودم تراپیستش. خیلی های دیگه هم همینجوری بود. شاید هم مشکل از خودمه که کلا یه جوری جلو میرم که طرف انقدر دیگه منو به چشم یه شخصی میبینه که اصلا منو به چشم دوست دختر نمیبینه. انگار مثلا من فقط یه گوشه شنوام. به جز اون خیلیا خب دنبال اهداف خوبی نیستن، اهدافشون با من یکی نیست. خیلی تو لحظن فقط مثلا دوست دارن یکی رو پیدا کنن، یهو 2 نصف شب مثلا بگه که پاشو بریم بیرون. 2 نصف شب کجا بلنشم با تو بیام بیرون؟ یا هنوز مثلا نه به داره نه به باره پاشو بریم باغمون. نمیدونم، این چیزا برای من واقعا جذاب نیست. تنها که باشم خیلی واسم جذاب تره. برای همین الان یه جوری شدم که تنها بودنم خیلی برام قشنگ تره. تو تنهایی خیلی خوش نمیگذره، خیلی خوش نمیگذره به نسبت اینکه تو جمع باشی یا با کسی بری یه جایی خوش بگذرونی. قطعا تنهایی چیز خفنی توش نداره، خوش نمیگذره بهت. ولی من یه جوری شدم احساس میکنم که توی یه سیاره ایم، احساس میکنم تبعید شدم، یه جای دور افتادم، فقط خودم و خودم. حتی بعضی وقتا به خودم تلقین میکنم که من فلجم. چرا این تلقین میکنم؟ که یه جاهایی نرم، یه کارایی رو نکنم. همش به خودم یادآوری میکنم که تو فلجی، تو از پاهات باید یه جور دیگه استفاده کنی، یه جایی رو نباید بری، یه کارایی نباید بکنی. از اون طرفم انقدر که قبلتر گفتم دوست دارم همه کارامو خودم انجام بدم، حتی شده در زمینه ویدیو ساختن. تو همه چی همینطورم. یعنی میخوام برم خرید، دوست دارم تنها برم. تنهایی زیاد دلچسب نیست ولی حداقل یکم آرامش داره. بهتر از اینه که پیش کسی باشی و احساس تنهایی بکنی. یه بار یه جمله خوندم یه جا میگفت که اگه دیدی کسی داره از تنهاییش لذت میبره بدون راز قشنگی داره. اگه تونستی حریم این تنهایی رو بشکنی بدون تو از رازش قشنگتری. هنوز کسی نتونسته این حریم رو بشکنه، هنوز کسی اونقدری خوب نبوده، اونقدری باش احساس نزدیکی نکردم که بخوام این تنهایی رو بشکنم. اگرم شکستم اشتباه بوده، برای شخص اشتباه شکوندم. برای همینم ترجیح میدم از این به بعد، حداقل تا زمانی که اون شخص مد نظرم پیدا نشده، تنها بودم. از وقتا باید تنهایی بمونی، تنهایی زندگی کردن رو یاد بگیری، تنهایی کافه رفتن رو یاد بگیری تنهایی خرید بری، یاد بگیری تنهایی بشینی فیلم نگاه بکنی. به قول اون متن میگفت که اگه قسمتت این باشه که تا آخرش تنها باشی، حداقل تنها بودن رو یاد گرفته باشی. دیگه نمیدونم چی بگم، سوالا تموم شد. خوشحالم از این که این ویدیو رو گرفتم واسهتون. نمیدونم کجاشو سانسور ممکنه بکنم، ولی از این که صحبت کردم باهاتون، با وجود اینکه شما اینجا نیستید ولی به زودی وقتی ویدیو رو بذارم هستید، خیلی خوشحال شدم از این که باهاتون صحبت کردم. حالا اگر باز سوال دیگه هم جدیدن دارید تو کامنت ها بپرسید، میدونید که کامنت ها جواب میدم. مواظب خودتون باشید.
یکم دیگه بعد آماده شم، میخوام ویدیوی بعدی رو واسهتون بگیرم، یعنی ویدیویی که درباره پرونده است میخوام واسهتون بگیرم. فعلا خدافظتون، مواظب خودتون باشید، شبتون بخیر. خدافظ.